چطور بچه خوش اومدید به این ویدیو. احتمالا یکم جلوتر دوباره ازتون خوش آمدگویی کنم بخاطر اینکه این صدای من که الان میشنوید رو شاید مثلا بعد 2-3 ماه دوباره دارم ضبط میکنم. من فرست ایمپرشن الدرینگ رو خیلی زودتر از این حرف ها رکورد کرده بودم و به کمک DLC الدرینگ سورس ها راجع به خیلی چیزها میشه صحبت کرد. یعنی به کمک رادان به تنهایی فکر کنم این ویدیو 2 ساعت و نیم شد. یک پارت 1 ساعته دیگه هم داشت که باید رکورد میشد و نکردم. یه ویدیویی بود میخواستم اونو ببینم اضافه کنم به ویدیو که ویدیو کامل بشه، ولی حماقت بود و قطعا اینو نخواهم کرد چون فرست ایمپرشن بود که رادان is bad and game criticism is impossible. لینکشو میذارم ببینید. کلا همون موقع یک پارت نیم ساعته دیگه هم رکورد کردم که بعد میچسبوندم بهش. الان این کار رو نخواهم کرد و به عنوان یک ویدئوی مجزا من بعداً روی اون ویدیو کار میکنم و اون ویدیو رو بعداً مجزا میدم اگه بتونم. منتها این ویدیو نمیخواستم کنسل بشه، نمیخواستم هدر بره، نمیخواستم چیز بشه چه میگن ادیت نکنم بیخیالشم، یا این 2 ساعت و نیم حرف هامو گوش بدم و ببینم که واقعا این حرفا رو میخوام دوباره بزنم، چون اون برداشت اولی هم این بوده. خب الان چیکار کنم؟ دوباره رکورد کنم، کات کنم، ترتمیزتر بشه، یا چیکار میشه کرد؟ چون در نهایت یه سری چیزا میخواد بهش اضافه بشه، مخصوصا که من خیلی وقت فرست ایمپرشن رو اینطوری رکورد میکنم که فرست ایمپرشن که رکورد میکنم خودم میرم یوتیوب میشینم نقد بقیه رو میخونم، مثلا نظر بقیه میبینم چیه. ولی یک ویدیو مجزا شما از من خواهید داشت تحت عنوان هنر از دست رفته نقد کردن گیم. احتمالاً ویدیوی خیلی طولانی باشه، بستگی داره. ممکنه با یه ویدیو تو ذهنم هست مثلا 4-5 ساعت شاید باشه، شاید یه تو نیم ساعت بتونم جمعش کنم. اونوز لطفاً ازتون خواهشمندم که در نظر بگیرید با نیت به خصوصی چیز بدی راجع به گیم من هیچ وقت نمیگم. اگه بگم هم همیشه میگم آقا من از هورایزن بدم میاد، اینو با نه نیت خاصی دارم یه سری حرفا رو میزنم، نه به چیزی بدم میاد و قرار ازش بد بگم و هر چیزیش که بده رو قرار بیشتر به تصویر بکشم، هرچند که مشخصا اونم چیزای خوب خودشو داره. من الدرینگ رو به شدت دوست داشتم. الان که دوباره همین الان صحبت من دارید میشنوید، من حتی یادم نمیاد تو ویدیو چقدر چیزای منفی گفتم و چقدر چیزای مثبت که دارم اینو رکورد میکنم، ولی یادمه در رابطه بیشتر با این صحبت میکردیم که و باید بکنیم که یعنی چیزی که شما باش طرف خواهید بود اینه که آقا چرا اون دیفیکالتیه، همون صحبتی که من 2 سال پیش کردم، نفرین الدرینگ، دیفیکالتی رادان و اون شکلی که اینا درش آوردن با کامera باشه، دوربین رو بخوام به زمین بچسبونن، رادان گندتر نشون بدن، هر چی باشه خراب میکنه. یعنی این مسیرش نیست. کجاها به عمده، کجاها غیر عمده و کجاها من حدس میزنم که با گیم بعدی این اتفاق نمیفته. این DLC چون خیلی فاصله گرفت این اتفاق واسش افتاد. بالاخره بحث پرفورمنس و گلیچ و کامera و خیلی چیزا هست و عمیقاً بهتون پیشنهاد میکنم ویدیوی رادان is bad and game criticism is impossible رو حتما ببینید. Is pushing the camera down, which is then pushed in so it doesn't clip through. I don't know if I believe that though. There are plenty of examples of being locked onto larger enemies close to you where the camera moves up and out, only lowering when the height difference between your character and the lock-on point of the boss becomes enormous on specific moves. میگم مثلا من میخواستم اونو ببینم و ازش نوت برداری کنم به همین ویدیو اضافه کنم. پس میدونی قطعا الان ممکنه یه سری نظراتم متفاوت باشه، برای همین حتی همون ویدیو رو هم نمیخوام دوباره ببینم. یه درگیری با این ویدیو داشتم که منو یاد 3-4 سال پیش انداخت. ویدیو اون اتک آن تایتان آیا ارن یک هیولاست که اونو درست کردم. 3-4 سال ویدیو بود اونم، ولی بعد یه مدت مثلا دیدم انقدر ادیت نکرده بودم، دیدم یه سری حرفا رو میخوام ازش کات کنم، انقدر احمقانه کات شد. من یه حرفو مثلا داشتم تو نیم ساعت ویدیو، یه کلمه رو، یه سری چیزا رو 20 بار 30 بار پشت سر هم تکرار میکردم به طرز احمقانه. حالا خیلی هم ویو گرفت. یه سری خیلی دوستش داشته باشن، یکی مثلا خیلی بدش بیاد. خب قطعا یک سری از عزیزان هم متوجه موضوع میشدن. هر آنچه که هست با یک دید باز بنده و با یک گوش شنوا نشستم به حرفاتون گوش میدم. توی کامنت هر چقدر دوست دارید بنویسید. اگه حتی از نوشتن بدتون میاد و یهو دیدم که چرا دارم مثلا این ویدیو زیاد ویو خورد، چند نفر میخوان صحبت کنن، میشینیم دیسکورد یا شاید اصلا ویدیو کردم صحبت با مخاطب، نظر مخاطب راجع به الدرینگ. البته من هم مثل شما مخاطبم،
چیز متفاوت دیگری نیستم. ولی خب همین، امیدوارم که از ویدیو لذت ببرید. درود بر شما، چه منی که دارم الان این ویدیو رو رکورد میکنم، چه شما که الان دارید تماشا میکنید. We are all cooked. فقط بولت پوینت هامو داشتم میزدم بالا، اینجوری بودم که چرا تمام نمیشه، چرا کل چنل دارم میرم بالا. رد کردم الدرینگو، اون رد نشده، مثل اینکه همه این صحبت هم راجع به الدرینگ 8 تخمه و پفک و همه چیشون رو بیارید که خدا میدونه با یه ویدیو چقدری درگیریم. و همین که دیدم چقدر اصلا رکوردش رو انداختم آقا، یه 2 ساعت درگیر پروکرستینیت کردن بودم و اینطور بودم که I can't take it, oh my god. دیگه کم مونده بود یه جور عقلم از دست بدم، این چنل بیخیال شم دیگه، واقعا انگلیسی کنم دیگه، چه کاریه دیگه، نمیدونم. anyway بریم سراغ اصل قضیه. همون اول تو اینترو اینو بهتون بگم که بنده به عنوان یک طرفدار الدن رینگ، سولز لایک و کسی که DLC و یک تجربه 10 از 10 در بدترین حالت، تو کثافت ترین حالت ممکن، و کثافت که گفتم حالا نمیدونم چرا فراستی اومد تو ذهنم، تو فراستی ترین حالت ممکن، یا اصلا 9 از 10 DLC یه چیز 9 از 10 با این حال بازم فوق العاده است. و تعریف هام رو اگر به صورت خلاصه و حرف هام رو به صورت کلی در رابطه با شکل تجربه میخواید بشنوید، پیشنهاد میکنم بهتون برید آخرین آشغال ترین ها رو ببینید. اگه اشتباه نکنم واسه فصل بهار 2024 میشه یا تابستون میشه، نمیدونم، خودم دیگه تو ذهنم نیست. اونو ببینید، اون در رابطه با تجربه منه. من توی این ویدیو تمام قره، از الان خیالتون راحت کنم، قره زدن. حالا یه سری تعریف هم هست که مثلا توی اون آشغال ترین ها نگفتم، گذاشته بودم واسه بعدن، و بعدن من معلوم نیست چون کی باشه، سعی میکنم همینجا بگم. ولی بیشتر ایراد و اینه که آقا طبق معمول الدن رینگ چرا شاهکار نیست، یک ویدیو 2 ساعت و نیم دیگه. فقط یه نکته‌ای که نیاز اول ویدیو به کسایی بگم که تازه با چنل من آشنا شدن، مخصوصا اولین ویدیویی که دارن میبینن، عزیز من اگه قراره واسه این ویدیو که هر چند دقیقه 30% رو وقت بذاری و درجا کامنت بذاری، یا یک پارت رو حداقل کامل گوش ندی، که تازه ویدیو منم خدا رو شکر اصلا دستبندی درستابی نداره و پارت نیست، همه چی رو میگم آخرش میچسبونم به هم. از الان بگم که وقت تو هدر نده دیگه. بله من هیچر DLC الدن رینگم و سیستم شادو تری فرگمنت ها به طور کل سیستم درستیه، به طور کل اوکیه، به طور کل کار میکنه، سیستم جذابیه، ولی یک سری خطاهایی داره که تجربه بازی رو از فان بودن در میاره یا از آپشنال بودن حتی یک سری جاها برای قوی شدن و تبدیل به یک چیز زور میکنه. اصلا کاری با لور ریزن و اینا ندارم، اینجور چیزا که خوب متوجه هستم، از ساید گیم پلیش و چه شکلی اون چیزا رو ایمپلنت کرده خودش دارم میگم. احتمالاً این مثلا دیگه تا الان 20 بار شنیدید، ولی مثلا تو بازی 41 گلدن سیت هست، ولی سیت ها بیشتر نمیخواد واسه مکس کردن، که در اصل تو نیازی نداری همش رو پیدا کنی و این باعث میشه که تو هر لحظه نیازی نکنی که من باید برم الان مثلا یه شادو فرگمنت دیگه پیدا کنم. اصلا کافیه لول من. و از نظر اینکه چقدر در دسترس باشه، ببین دسترس پذیری اکسسیبیلیتی با ما دیفیکالتی رو نمیگم، ما چقدر در دسترس باشه که من متوجه بشم چه اتفاقی داره میفته، به نظرم کارشو خیلی بد انجام میده، نه توضیح مکانیک و اینکه چیکار میکنه. اون کارو اوکی، تو جلوی من قرار میدی به واسطه میکلا کراس یا چیزا که دقیقاً جلو چشممه و یه توتوریال گنده میاری تو صفم و تو توییتر هم میگی که بچه ها این فرگمنت ها رو بردارید تا کرکترتون قوی شه. تو استریم نیوز هم به من میگی که دوستان how to strengthen your character in DLC این مدلی. مشکل این نیست که تو اینو بخوای 36 بار دیگه هم به شکل‌های مختلف من بگی. من اینو متوجه شدم و بازم بازی میکنم. اتفاقی که میفته اینه، تاثیرپذیریشو نمیبینم. همون اول که شما هر سولزی رو استارت میزنید، یکی از مهمترین چیزها و اون متد لرنینگ شما هیل شماست. یعنی تو میری پیش مارگی تو رو اتک میزنه، وان شات میشم، اوکی بذار ببینم چیکار کنم. خب استات ویگرامو میبرم بالا، خب یه ذره از هیلم میمونه، میخوام یه ذره جای خطا بر خودم بیشتر داشته باشم. 2 تا هیت خوردم بازم زنده مونم، میرم لول اپ میکنم، هیلم میره بالا، برمیگردم.
دان در لحظه در آن متوجه میشی کاری که داری میکنی چقدر ایمپکتفوله، تاثیرگذاره و الی آخر. توی این بخش قضیه به نظر من شادو فرگمنت کم کاری میکنه. شاید بگی که او نه این عددهای زردی که 56 تاست و اینکه تو میبینی دمیج از 100 رفته رو 245 و اینکه باید دقت میکردی که داری 100 تا دمیج میخوری الان داری 80 تا دمیج میخوری، همه اینا رو میرسونه که تاثیرگذاره. به نظرم کافی نیست و میتونست راه حل با ظرافت و خلاقانه و بهتری رو داشته باشه. اینه که باعث میشه به مشکل بخوره. و از اون طرف گلدن سیدا رو گفتم اوکی، اینجا برای مکس کردن شما 50 تا فرگمنت نیاز داری، تو کل DLC هم 50 تا فرگمنت بیشتر نیست و باعث میشه که اینا چیکار کنن؟ بیان تو پچ اولی که میدن بگن اوکی ما میایم درصد اون بالانسه رو تغییر میدیم و میگیم آقا اون 10 تا اول انقدر درصد دمیج کمتری میخوری و انقدر درصد دمیج بیشتری میدی و مثلا اون آخریاشو دیگه هم درصد میکنی با همون سطحی که تو اول گیم بود. خب این بازم راه حل درستی نیست به نظرم. نیازی نبود تو اون نرف و بافر انجام بدی، نیاز بود تعداد و پلیسمنتش رو توی مپ بیشتر کنی، چون بازم مشکل اون درصده نیست. ببینید لول دارم میام بالا. وقتی میگم مشکل اون درصده نیست یعنی اول یه لیر توضیح دادم که مثلا اکسپلور قضیه چیه، یه لیر توضیح دادم که اوکی اون تو نمیبینی اون تاثیر رو، یه لول اون دیفیکالتیه. بعد حالا هی دارم میگم به نسبت چیزی که الان دارم میگم مهم نیست، مثلا اهمیتش کمتره. تو میای با این کار چیکار میکنی؟ من میام میبینم که اوکی من مثلا شادو فرگمنت هم به جایی که اوکی مکسش مثبت 20 دیگه، مثبت 20 باشه 18، من به دو تا آخری که اصلا اهمیتی نمیدم که مکسش کنم، چون دارم نگاه میکنم با پری پچ یکیه و الان من تازه از اونم انگار یه مقدار جلوترم، پس ولش کن یکی‌ها رو بر نمیدارم. این سیستم خب یک سری جا کارش درست انجام میده دیگه. من میخوام دیفیکالتی رو تو دی ال سی برای خودم ادجاست کنم، پیش خودم میگم اوکی 5 تا شادو فرگمنت بیشتر بر نمیدارم، هیچی بر نمیدارم، 10 تا بر میدارم. همونطوری که تو سکیرو چارملس پلی میدن، همونطوری که تو سکیرو میگن آقا من اتک پاور یا مثلا ریممبرنس رو نمیزنم. میدونید سکیرو هم که اینقدر گیم سختیه اون مدل دیفیکالتی رو برای خود ادجاست میکنی، توی دی ال سی هم این شکلی. ولی در نهایت اون درصده، حالا جدا از این که یه طرف به اون مشکل میخوره که من به یه لولی میرسم دیگه بقیه‌شو بر نمیدارم چون مثلا میگم اوکی اونقدر نات ورف به در نمیخوره اینا، بازم تو هنوز این مشکل حل نکردی که من باید به زور به یک شکل آن نچرال و آن ارگانیکی مپ رو بچرخم فقط برای یک چیز که ممکنه آزارم بده، به خاطر اینکه متوجه نمیشم چرا دارم به این باس گیر میکنم در حالی که پترن هاشو متوجه شدم ولی دارم از یک افکت و یا پارتیکل ساده وان شات میشم و دقیقاً مشکل من نیستم، اون سیستم است و من 2 تا فرگمنت دیگه پیدا کنم یهو دمیج نصف میشه و حل میشه قضیه. فعلا همین حد داشته باشین، راجع به چند تا چیز دیگه هم صحبت میکنم چون یه سری چیزا هم دارم فلبداهه میگم. الان اینطوری هم که اوکی فلبداهه بگم و حدودی داشتم چرک نویسم رو کامل میکردم، احتمالاً به اینا اشاره کردم که الان اینا تو ذهنم هم هست، نمیخوام حرفامو 20 بار تکرار کنم. اوکی شادو فرگمنت رد شدیم. اگه خواستید یا من یا حواسنا توضیح ندادم در هر صورت واسه ویدیو تایم استمپس میزنم، سگمنت بندی بهش میدم و اونجا توضیح میدم که راجع به چی صحبت میکنم. اگه خواستید فقط اون بخشو نگاه کنید. خب اپروچ به دیفیکالتی اینجا با باس هاست تقریبا تا هر چیز دیگه‌ای. بعضیا میگن این سیستم یه فیلیره و 2-3 ساعت دلیل براش میارن، ولی به نظر من اوکیه، اونقدر حالا چیز بدی نیست. هنوز انمی معمولی هستن که توی دی ال سی تو رو اذیت کنن، ولی کلا اون شکلی که خیلی خوب از همون اول بهشون دمیج میدی، چه کاراکتر لول 150 باشه، چه مکس باشه، چه فرگمنت داشته باشی، چه نداشته باشی، خیلی جاها بورینگ و خسته کننده میکنه اون قضیه رو، مخصوصا که اون چیز چالشی هم که بعضی موقع ها جلو میذاری یک چیز تکراریه که انقدر صرفا دمیجش بالاست که من بعد 2-3 سال دارم دوباره بازی یاد میگیرم که این میتونه به 2 سمت ازش برداشت بشه که اوکی این چقدر چیز خوبیه یا چقدر چیز بدیه. فقط این بخشی که من انگار دارم دوباره بازی یاد میگیرم که باز جلوتر دوباره راجبش صحبت میکنم. من نمیدونم تا الان ویدیو چیزو دیدید یا نه. بلادبورن هیچ وقت شاهکار نبود. اشتباههای دیزاینی یا مکانیکی بلادبورن و چطور اونجا یک سری سیستم ها میلنگه و یه حرفی رو اونجا میزنم، با دی ال سی هم همین حرفو دارم. اینجوری نیستش که این سیستم ها به طور کل اشتباهن، به اون سطح پرفکت خودشون یک سری جاها نرسیدن یا تداخل ایجاد میکنن با اون فاندامنتال دیزاین بازی یا یک سری چیزا که باعث میشه آزاردهنده بشه و اینطوری نیستش که تمام این چیزایی که میگم حتما ایراد داشته باشه جوری که پوره قضیه باید عوض بشه، هرچند که یک سری جا باید این اتفاق بیفته جلوتر بهش اشاره میکنم چی رو میگم.
ولی این سیستم به طور کل همونطور که گفتم اوکیه، چند جایی میتونه بلنگه، ولی خوب بودنش به نظرم بیشتر سنگینی میکنه. هرچند اگه در نظر بگیریم توی نیو گیم میخوای بری و اینطوری که تمام بلبرینگا و همه چی رو تو بیس گیم بعد دوباره جمع کنم، همین قضیه خب تو DLC هم هست که یه بار دیگه اینطوری باید بری شادو فرگمنت رو جمع کنی و قطعا اون بار دوم احتمالاً یاد نباشه به اون شکل ارگانیک نمیری، سرچ می‌کنی لوکیشن رو مستقیم رو برمی‌داری بعد من سرچ کلا یه ذره به هم میریزه یک سری چیزها که معمولاً هم یک سری سیستم‌ها یک سری چیزها خب توی اون نیو گیم پلاس یا اون نیو گیمی که میزنی خودشون رو نشون میدن دیگه. اون بار اولی که باشون ترک می‌کنی به نظر همه چی درست میاد که خب چیز خوبیه، ولی بده که فقط اون بار اولی که باهاش اینتراکت می‌کنی اون سیستم به نظر درست بیاد و دوباره که سراغش میری می‌بینی کاملا شکل تجربت و اپروچت به گیم رو خراب میکنه انگار. حالا در رابطه با اون اپروچ به دیفیکالتی فقط با باس ها به کنار که یعنی فقط اون باس سخت باشه، اپروچ لینیر رو دیگه کم کم میشه گفت واقعا میشه بیشتر ترجیح داد یک سری جاها، یا حداقل من ترجیح میدم مثلا که بگم آقا این دیفیکالتی یا این چیزی که الان جلوی منو بس کامل من برگردم قرار نیست بتونم اونقدر لول اپ کنم که مثلا چیزی به اون شکل تغییر کنه، یا استراتژی من عوض کنم یا بهتر میشم. قطعا همین الان که این باس جلو رو بسته میتونم بزنمش، من اینکه مسیر دیگه ای باشه که بخوام برم و نرم با یک سری سیستم های دیگه درگیر بشم. و این یه چالشیه که خب کل بیس گیم هم داشت. یکی از نقطه ضعف های الدن رینگ بیس گیم دیفیکالتی بدون نظم بود که به خاطر اوپن ورلد دوچارش میشه و سیستمش به هم میریزه. اینجا هم بازی به شکل دیگه همین چالش رو به خودش داره، ولی خب به نظر بهتر هندل میکنه این رو. کلا به شکل عجیبی یک سری چیزا تو پلی ترو اول خودشون رو نشون نمیدن و تو پلی ترو بعدی جوری اذیت کنن نمیشه که یهو میبینید یه سری چیزا رو کامل بعد رد کنید. خب چون چرا وقتمو اینجا هدر بدم، من این مسیر دیگه بازی نمیکنم. میخوای باس بازی کنی، بعد باس هم میخوای بازی کنی، همچین قابلیتی هم تازه نداری. فکر نمی‌کنم مثلا کسی از فرم خوشش بیاد، ولی خب یه چیز مجبوریه که جاهای راه حلش رو پیدا می‌کنی و میری اون کارو بورینگ رو انجام میدی دیگه. کلا اون شکل ارگانیک پلی دادنه کامل از بین میره. میخوام یه مثال همین طوری و حالا خیلی کلی بزنم، مثلا کامبوی تکراری مورتال کامبت میمونه که به محض اینکه میفهمین 88% میزنه جز اون چیز دیگه‌ای نمیزنی و اونم تازه از یه جای بعد کلا یه جوریه. پس باید با یه راه حلی پلی بدی که تازه افیشنت نیست تا بیشتر بهت حال بده. یا دیگه حرفی که میخوام بزنم اینه، متوجهم که توی بیس گیم 4-5 روش مختلف هست تا چیزی که گیر کردی رو رد کنی و این چیز بدی هم نیست از نظر میازاکی. خود میازاکی اینطوریه که آقا من این رو چیز خوبی میبینم که تو میری به یه باس گیر میکنی و مثل بقیه گیم ها نیستش که دقیقاً این ایرادیه که تو بازی‌های دیگه ملت به اونا میگرفتن که خب میدونید جای توجه داره که چطور اونجا این ایراده، ولی تو الدن رینگ هم که این اجازه رو میده به اون باس گیر نکنی و میری اکسپلور میکنی بازم ایراده. چطور میشه اون ظرافت و تعادل رو در آورد که آقا الان تو خود بیس گیم الدن رینگ کلی راه و روش مختلف هستش که من بتونم قویشم. DLC یه راه حل بیشتر نیست، پس دوباره داره حس اون گیم‌های قدیمی رو بهم میده که برو حتما این کارو بکن تا بتونی رد کنی. گرفت چی میگم؟ اصلا چرا یه سری مثالا رو کنار هم گذاشتم؟ پس آره جمع اون مثلا تعداد گلدن سید با چه بدونم اکسپلور، اینکه برم چطوری لول اپ کنم برگردم و یک سری چیزا باعث میشه که DLC اون دیفیکالتی فان یا اون شکل مسیری که پلی میدی یک سری جا لذت بخش نباشه. تو میتونی بگی آره این مکانیک تو رو میخواد به سمت این هول بده که برو اکسپلور کن، ولی خیلی زوریه تا اینکه ریواردینگ باشه. و میگم کلا یه ظرافت خاصی میخواد. تو از اون طرف یه دسته آدمایی داری که میرن سولزای معمولی رو بازی میکنن، مثلا دارک سولز 1 2 3 بلادبورن اینا رو دارم میگم، یا سکیرو رو طرف بازی میکنه اینطوری که من به این باس گیر کردم تمومه هیچ کاری دیگه نمیتونم بکنم، باید این باسو بزنم یا خدافظ. خب شکل دیگه من نمیتونم خودم رو لول اپ کنم، یا اون شکلی که میتونم خودم رو لول اپ کنم اونقدر افیشنت نیست، مسیر آزاردهنده ایه و خیلی از اون خوششون نمیاد. از اون طرف الدن رینگو داریم که باز دوباره میگم خود میازاکی هم اینو چیز خوبی میدونه که تو آقا این اجازه رو داری که بری بگردی بعدن قوی تر شدی بیای باسو بزنی و این چیز خوبیه، هیچ اشکالی هم نداره، ولی خود اونم یک سری جاها درست حسابی در نمیاد. حالا تو DLC رو این وسط داری که همه چی وحشتناک سخت‌تر شده، یه بالانسی میخوای بسازی و یک سری جاها یک سری چیزا رو درست در نمیاری. و بازم میگم هر کدوم از اینا میتونن یه مشکل به خصوصی رو ایجاد کنن، بازار
دهنده باشن. به نظرم یه سیستم شکست خورده نیست دیگه به صورت کلی، حداقل فعلا موقع ضبط این ویدیو در فرست ایمپرشن خودم عزیزان این کلمه رو توجه داشته باشید. حداقل اینجوری نیستم که بگم رو هر کدوم این نظر رو خیلی محکم وایسادم، راجع بهشون فکر میکنم. هنوزم که هنوزه بعد از 2-3 ماه گذر زمان با الدرینگ درگیرم، چندین بار دارم بازی میکنم به شکل‌های مختلف و بیلدهای مختلف، سیملس کوآپ میرم و میبینم اوکی به واسطه این پلی ترویی که داشتم کجا میتونم یه ذره اون چیزهای اولیه که تو همون پلی ترو اومده توی ذهنم یه ذره بهشون قوا بدم، نه که حالا من چیزی اضافه کنم تا اینکه دیگه اون فرست ایمپرشن از حالت اصلی خودش و فرست ایمپرشن بخوام در بیارم. یه چیز دیگه که هست تو بیس گیم، با این دیدگاه که تو نیازی همه چیز رو ببینی چیزها طراحی شدن و برای همین تکراری بودن چیزها میتونه کمتر حس بشه، مگر اینکه تصمیم بگیرید تیکه به تیکه بگردید، اما هنوز اون توهم عمق رو برای خودش نگه میداره. اینجا یه چیز برعکسی داره، توهم تو خالی بودن انگار داره. یعنی شما وارد یک منطقه میشی، خب یه لوکیشن درستابی داره، از اون لوکیشن لذت میبری، چیزم داره، کوک بوک داره، کوک بوک خوب و کارآمدم داره بهت میده. حالا اگه کرافتینگ هم بگیم استفاده میکنه که 90% پلیر استفاده نمیکنن، یه واسه خوبم داره، ولی خب منطقه خیلی بزرگه، حالا هر چیه به نظر اونقدر چیزی نمیده، توهم تو خالی بودن رو میده. جدای از اون واقعا هم یک سری جاها تو خالیه و به نظر یک جوریه. مخصوصا اینو به عنوان آدمی دارم میگم که من شادو اف کالاسس دوست دارم و خیلی‌ها مثلا نقدشو میگن که وای خیلی مپش بزرگه، خیلی تو خالیه، هیچی نداره، که تازه پر از چیز میزه. الان چیز میزای ریزی که شاید به نظر نیاد به کار میان، کاری ندارم، ولی اینو چرا میگم؟ فکر نمی‌کنم به عمد فرام سافر هدفش این بوده که همچین اپروچ و دایرکشنی رو جلو ببره برای DLC. بیشتر حس می‌کنم راش شده و کات کانتنت خیلی زیادی داریم که حالا به مرور هم این کات کانتنت داره در میاد دیگه، یا ممکنه مثل بیس گیم شه یا مثلا بعدن باز چیز میز اضافه بشه که خب ولی خب آره دلایل زیادی میتونه داشته باشه. و اینو جلوتر گفتم راجع به سیستم فرگمنت که آره یعنی اگه مثلا جایی بیشتر این ضعف بخواد دیده بشه که متوجه نمیشه چقدر تاثیر داره انگار. چرا اصلا مهمه که بفهمید؟ بازم توی ویدیو باید و نباید اشتباه دیزاینی بالات رو اگه اشتباه نکنم خود بلادبورن هیچ وقت شاهکار نبود گفتم که دو همیشه با این درگیره که چقدر بتونه نشون بده یا چقدر نشون نده و اون چقدر نشون دادن همیشه تجربه تو رو دچار تغییر میکنه. اگه نفهمید چقدر مهمه مشخصا باهاش درگیر نمیشید و شاید توتوریال اولش کافی نباشه صرف اینکه به تو توضیح بده دمیجی بیشتر میزنی دمیجی کمتر میخوری، به خاطر اینکه پلیر توی ذهن خودش میگه خب اوکی من این کارو با لولم هم میتونم بکنم و از اونجایی که لول 700 باید کافی باشه دیگه، و تو ممکنه متوجه ارزش اون سیستم نشی و کل تجربه خراب شه، چیزی که قطعا نه من میخوام نه تو میخوای. میتونه اینطوری باشه که اوکی مثلا همونطور که اعداد زرد میشه این دمیجی که مثلا بیشتر میشه تو ببینی که اوکی مثلا دمیج زده 500 به علاوه 200 زرد به خاطر خب فرگمنت، تمام این چیزا مثبت انقدر به خاطر اون چیز است. باید توجه کنی که مثلا یک سری باس ها فقط مثلا آرمور بیس گیم تو دارن ایگنور میکنن، فقط آرمور DLC با اون فرگمنت ها رو بهش دارن توجه میکنن که از نظر لور ریزنز هم منطقی به نظر میاد که بگه آقا تو هر استاتی داری اهمیتی نداره، من به یه شکل دیگه‌ای دارم به تو دمیج میدم و دمیج میخورم ازت که تو نیاز به اون شادو فرگمنت داری و تو به محض اینکه اینو متوجه میشی میگی اوکی سراغش میرم پیداش میکنم. اصلا چطوری اون تعداد زیاد باشه یا چقدر مخفی باشه که خب من بیش از حدم پیدا نکنم یا در اصل اونقدر سریع مکس نکنم دیگه. تو بیش از حد بزنی مثبت 21 که نمیتونی بری و خب ساده ترین راه حل و دم دست ترین اینه که دارم میگم که ممکن قطعا به یه مشکلایی بخوره. اصلا باید درک کنیم چرا همچین کاری نکردن. خب که اینا گفتم دیگه همیشه باید در نظر گرفت که اوکی اون کمبود خلاقیت بوده که باعث شده یه همچین مکانیکی رو توی گیم قرار بدن، یا این من رو به چه چیزی هول میده که فعلا متوجهش نمیشم و این سیستم داره بهتر این کارو میکنه. که بازم برای اینکه بهتر این موضوع متوجه بشید خدا رو شکر که میتونم فعلا یه اندازه 1 ساعت اینا این ویدیو رو نجات بدم، برید ویدیو باید و نباید توی سورس ها رو ببینید که منظورم اونجا بهتر و کاملتر رسوندم. اصلا یه چیز بامزه این وسط بگم، DLC یه دونه کاراکتر رادان به تنهایی و شادو فرگمنت حالا با نهایت یکی دوتا چیز دیگه انقدر کوفت و زهرمار دارن باهاش تقریبا 80-70% نکته‌های مثبت مثلا لرنینگ DLC و با نقاط منفیش میشه گفت. و اینو خواستم بگم، ولی جالبه بهونه آزادی عمل یا محدود نکردن یک سری جا برعکس
محدود میشه بازی که جای خودش عجیبه، شاید حتی جای جالب، به خاطر اینکه به تو 1000 تا امکانات میده. اگه طرف میخواد دستتو آزاد بذاره، اگه طرف میخواد تو رو محدود کنه و انگار اون بالانس رو درست در نمیاره دیگه. اینا چون اول ویدیو نگفتم بگم، همون اولش که DLC اومد این دراما را افتاد که با DLC خیلی دیگه سخته، تو هارد تو بی فان، اینجوریه اونجوریه فلان بیساره. من اینجور چیزا رو کاری ندارم، اون شکل سختیه یا اون شکلی که اذیت میکنه یک سری جاها بده یا آزاردهنده است. وقتی ما یک سری چیزهای پیچیده، یک سری کانسپت ها رو حتی توی لور وقتی خلاصه میکنیم به یک سری کلمات ساده، به یک سری چیزهای ساده، خب مشخصا اون چیزی که باید رو نمیرسونن. وقتی تو صرفا میگی دیفیکالتی خیلی بالاست، دیولپر نمیدونه چیکار کنه، که مثلا نهایتش میاد درصدا رو بالا پایین میکنه و یه چیزی حل نمیشه دیگه. به نظرم اینجور چیزا ما رو به جایی نمیرسونه. که کم کم میخوام برم سمت رادان، چون از طریق رادان راجع به خیلی چیزا میتونم صحبت کنم. رادان گیم پلی مخصوصا تو سکند فیز اصلا چیپ دیفیکالتیه، یعنی اصلا اپروچ خود شخص رادان به دیفیکالتی، اصلا شکلی که خود رادان به سمت دیفیکالتی میره و واسه تو میخواد چالش بسازه، یک سری جاها خیلی عجیب و غریبه. فقط من برای اینکه یادم نره، قبل از اینکه من صحبتامو بکنم، صحبتامو مثلا کردم، نشستم و گوشی داشتم راه میرفتم و اینا، و از اونجایی که خدا رو شکر همیشه هر چی که داری بهش فکر می‌کنی یهو کل اکسپلور پر میشه، کل اکسپلور هم شده بود رادان. به یک کلیپی دیدم، این دوست عزیز هم به شکل جالبی داره به این قضیه نگاه میکنه. کلیپ اونو ببینیم بعد من صحبت خودم میکنم، نمیخوام حرف اونو تکرار کنم. The final boss is poorly designed in Shadow of the Erdtree. It's not because Radon is too hard, it's why he's hard. I think most people would complain first about his damage, but that's not my gripe with the boss. It's the hitboxes. Just like the Star Scourge of the base game, Radon is plagued by artificial difficulty. The difference is that I think it's done intentionally this time. I think they just wanted to make the fight harder. The collision boxes sometimes need to be bigger than the blade just to make sure it properly collides, but I don't think the hitbox should be longer than the blade. I said the same thing in my maidenless run against Malenia. It felt like I was punished for properly spacing. Radon's are even worse because his swords are already so huge, and the collider is both too far in front and too far above. It seems like they wanted to punish jump attack spammers and force tighter dodge windows. I don't think there's anything wrong with those intentions, but achieving it through misleading visuals never feels good. اینو دیدید؟ خب این رادان از نظر هیت باکس، حالا از نظر لور چرا ممکنه لذت بخش نباشه؟ البته این تو پرانتز من اضافه کنم، شکل رکوردم این شکلیه، مثلا بولت پوینت می‌نویسم، متن‌ها می‌نویسم و اینجوریه که خیال اوکی دیگه، خیالم راحته، تمام شد. حالا میرم 20 تا ویدیو دیگه میبینم ببینم نظر بقیه چیه، بعدش اگه نیاز شد به متنم چیزی اضافه یا حذف می‌کنم به نسبت اینکه شاید یه جای کامل اشتباه می‌کردم، یه چیزی می‌خوام اضافه کنم و مثلا فراموش کرده بودم. چرا اول مثلا اون متن می‌نویسم بعد این کارو می‌کنم؟ برای اینکه یه موقع‌های ویدیو که میبینم یهو اون نظر خودم فید میشه یا یه چیز نیشی که مثلا من متوجه شدم، من خوش آمده، من بدم اومده، یهو از ذهنم میپره یا یادم میره، نه اینکه حالا کلا بی خیالش میشم. آقای رت که حالا رت نیست ولی خب اونم راجع به این که چرا رادان واسه لذت بخشی نیست انقدر مخاطب رو دیسپوینت میکنه و آزاردهنده است، یک صحبت جالبی داره که در جای خودش اینو من جداگونه روش دست میذارم. یه ویدیو مجزا در رابطه با این میدم که چطور تقریبا 90% موقع‌ها تو همیشه با باس آخر، نمیگم فاینال باس، لس باس داستانی، همیشه مثلا تو آشنایی و میبینی اون کانفیوژن یا هر چی که هست تو رو اذیت نمیکنه، باعث نمیشه که لذت نبری و رادان هم اینجا به جای که تو رو سورپرایز کنه اون حس اشتباه رو به تو میده یا به مخاطب، که خیلی واسم جالب بود از این دید روش دست گذاشت، به خاطر اینکه راستم میگه. یعنی منم که مثلا آخرش میدونستم قرار رادان ریوایو بشه به واسطه کوستا، فریا، آنسباخ، حالا یا هر آنچه که هست، بازم یک سری سوال واسم داشت که بعد از اینکه باس رو میزدم تازه بهش جواب داده میشد و خب قطعا یه بخشی از لذتش رو میگیره دیگه. حالا الان اون ویدیو رو میذارم اونم ببینید. Confusion and displeasure is not what the revelation of the final boss should be inspiring in people during the boss fight. Let me give you an example. In Dark Souls 3, Soul of Cinder. Soul of Cinder had presentation. And you don't have to be very well versed in the lore. You don't have to go around reading every single item description to understand what Soul of Cinder represents. As you fight him, he switches forms, changing his playstyle, and in many ways moving very much like a player. And as the fight goes on, you realize what he's supposed to be. You realize what he represents. He's you. He's a representation of all the people who chose to link the fire. And then when you get him into the final phase,
his fighting style changes once more to resemble Gwyn's, the First Lord of Cinder. It's an impactful moment, and it's something you can easily understand even if you don't understand the story, even if you're only partially paying attention to what's happening in the item descriptions and the lore. From Software is very good at this. They've done it well with many different bosses throughout the years. But Radahn is an unfortunate exception. The reaction I am seeing from people when they see Radahn is confusion and displeasure, and almost all the relevant lore details that would ease the shock aren't accessible until after the boss fight. خب اوکی این صحبت رو شنیدید. تا الان اگه اشتباه نکنم و یادم نرفته باشه همین ویدیو کلیپ رو می‌خواستم استفاده کنم واسه بین صحبت‌ها و این حرفا، چیز دیگه ای نیست که مخصوصا مربوط به رادان هم هست، پس گفتم پشت سر هم بذارم. فعلا چیزی نمیخوام با اونا اضافه کنم، ولی برم اون صحبتی که واسه خودم نوشته بودم بگم. خیلی مسئله پیچیده تقریبا با خیلی چیزها درگیریم و ازتون یه صبر و حوصله رو میخوام که به حرفم گوش بدید، نه به خاطر اینکه اوه ببین چی میخواد بگه که داره این حرفا رو میزنه. صرفا نمیشه خب ساده بیانش کرد. اصلا خیلی چیزها کنار هم قرار میگیرن تا اون تجربه لذت بخش نباشه دیگه. خب یه بخشی شاید لوره، یه بخشی شاید لوکیشنه، یه بخشی گیم پلیه، یه بخشی ویژوال کلاریتیه، هزار تا چیز کنار هم قرار میگیره تا تو بگی اوکی this is not fun. یا چطور نمیتونی راجع به همین که نمیتونی بگی this is not fun صحبت کنی. چیزی که تو فیز اول داره فانه، یاد گرفتنش خوش میگذره، اتفاقا انقدر دیفیکالتی نداره. بار اول که میبینی در جا میتونی واکنششون بدی. اگه بار دوم اتکی رو خوردی به احتمال زیاد تقصیر خودته. تو فیز اول با هر بیلدی تقریبا حال میده و چالشش از یه جایی به بعد از بین میره. فان تو فایت هست فیز اول، شاید خوش بگذره، ولی به فیز دو که میرسه یه چیز وحشتناکی میشه که متوجه نمیشی اوکی این چالشیه که اصلا این چالشی به اضافه شد یا بین رفت، چالشی هست اصلا فیز دو و اینکه در اصل پیور ترین خداست یا اویل ترین خداست پس منطقی سخت باشه هم میپذیرم. یعنی چی هستن؟ What is this? This is a kind of joke. یعنی چی؟ خب تو اویل ترین باس رو میذاری بعد راحتش میکنی، یا پیور ترین و خالص ترین باس بعد راحتش، اصلا ربطی نداره. anyway کومبو استرینگ ها اونایی که همون پترن های فیز یکه صرفا با فلش بنگه که میگیم اونا هم اوکی، هرچند که ایراد داره ها، ولی اونا هم میگیم اوکی. اما بعضیاش در عین راه حل ساده و احمقانه ای که داره اصلا دیفیکالتی رو و اون میگم شکلی که بهش اپروچ کردن رو اصلا زیر سوال میبره. اصلا یعنی چی که مثلا یکی از راه حلایی که میتونه یهو بازی واسه من کلا عوض کنه و برینه توی اون دیفیکالتی باس آخر اینه که من صرفا به یه سمت بدوم یا یه شیلد بردارم کل قضیه تمام میشه. تو بالاخره داری با یه باس یه کاری میکنه که من از مکانیکا و اسکیل‌های جدید تو استفاده کنم و یک حرکت جدیدی رو زدی و اصلا بفهم نه تو هم حالت گیمیکی داری. یعنی یک سری پترن این باس رو گیمیکی میکنه بیشتر. دقیقاً مثل مشکلی که خیلی با مالنیا داشتن که آقا این اگه بفهمی چی به چیه و اون یه پترن به خصوصش رو بری جلو به جای اینکه به سمت عقب باشه دیگه چالشش رو به نظر از دست میده و اونقدر چیز خاصی نداره. یهو رادان هم یک سری جا دقیقاً همون شده با یک سری پترن های مشخصش یا یک سری چیزهای اصلا نامشخصی که تو باید سام هاو بفهمی اوکی 4 بار میاد تو صورتت ولی به اون شکل دمیج خاصی نمیده، گستشه، 5مین بار که میاد داره بیشترین دمیج رو میزنه و یهو فلش بنگت میکنه و بمب هسته‌ای میزنه و همون 4 بارم انقدر با سرعت و وحشتناک با اون افکت میاد که تو اصلا هیچی نمیبینی و نمیتونی بشموری اصلا چند بار شد. و البته اینم بگم الان چون اسم مالنیای عزیز قلب همه را آوردم، بعدن مثل اینکه بعد یه چند تا ویدیو باید درست کنم در هر صورت که مالنیا یا رادان رو کنار هم قرار بدم یا جداگونه بدم، راجع به اون شکل دیفیکالتیشون و گیمیکی بودن یا چطور چالشی میشه یا چالشش رو از دست میده و احمقانه میشه صحبت کنم. حتی یه بنده خدایی بود پیدا کنم فوتیج اونم میذارم که طرف اون موقعی که برگشتن با میازاکی مصاحبه کردن گفتن که باسا قرار مالنیا سخت‌تر باشه. میازاکی اینطوری بود که آره قراره یه چند تا باس داشته باشیم که مالنیا سخت‌تره، یا اینطوری که اوکی چطوری؟ خب این به نظر بیشتر ناراحت کننده میاد به خاطر اینکه اون کور گیم
گیم پلی و کامبت دیزاین مثلا بازی یه جوریه که شاید واقعا در نیاد، مگه اینکه تو DLC یک سری چیزا رو کامل تغییر بدی. خلاصه که آره فیز 2 رادان خیلی عجیب غریبه. فلش بنگ با کامبو استرینگ پشت سر هم مثل گیم فایتینگ، اتک اسپید، بیسیکلی دیویل میکرای 6 میره رو هوا شهاب سنگ میزنه، شهاب سنگ تمام میشه، درجا گپ کلوزر میزنه، فریم ترپ داره، شعاع زیاد داره، هیت باکساش فیکس نیست، فریمت میشه 14، پی سی میسوزه، میازاکی میاد همون لحظه چکت میزنه. خیلی چیزها کنار هم دارن قرار میگیرن که رندوم بولشت گو میشه و اصلا این شکل دیفیکالتی رو بردن اشتباه، اصلا درست نیست. من قبلا در رابطه با این صحبت کردم که سولز هیچ وقت به نظر نمیاد بتونه همه مکانیک ها رو کنار هم قرار بده و یه گیمی در بیاره که کار کنه. یک سری جاها یک سری چیزا رو تو کم میکنی، دیزاین بای سابترکت، یک سری چیزا رو تو کم میکنی تا به اون چیز مد نظرت برسی، نه اینکه هی اضافه کنی. و رادان انگار هیچ چیز نیست، فقط بهش اضافه شده به شکل‌های مختلف. دیگه تو پی سی من میخوای 14 فریم کنی ثابت، من رول نمیتونم بدم، داداش چه خبره خود. و خب این هزار تا چیز کنار هم قرار دادن تازه نتیجهش چیز احمقانه تری میشه که جلوتر گفتم، به خاطر اینکه یه راه خیلی دامبسفاک داری که اونو پیدا می‌کنی ببینی چرا باید همچین چیزی جواب بده، چرا اینکه صرفاً بچسبم بهش و شکل دیمن سولز بازی 20 سال پیش بازی کنم که پشت کونش بچرخم جواب میده، یا یه شیلد بگیرم دستم گارد کنم کلا میپاچه. حالا بعضیاش که نیازه رول بدم که استامینام برگرده و چقدر راحت میشه. خب پس چی شد پیورترین خداست، پس باید چالشی ترین باشه. کلا اون چالشه از بین رفت که اصلا شکلی که با اون چیزایی که اون باسه داره به من میده، اگه بر فرض بگیم بولت هیون من باید این چیزا رو هندل کنم، مگه من دابل جامپ دارم، مگه من دش دارم که تو مثلا بخوای یهو بولت هیون کنی که من بتونم اینجور چیزا رو هندل کنم؟ نهایت یک موومنت ساده 20 سال پیش تو دارم که کهنه است و اوتدیتد دیگه داره میشه، با یک سری چیزهایی که شاید به اون شکل و درست نتونم با اینتراکت داشته باشم و آپشن دفنسیوم یک سری شاید خیلی کم باشه. مخصوصا که همینطوری مشکل داره که تو سامن میاری میتونه خیلی آسون باشه، سامن نمیاری خیلی میتونه سخت باشه و اون سولو پلی اکسپریانس یه سری جاها خیلی به هم ریخته است. هرچند که حالا بازی یه مقدار فیکسر و دوتا راجعش صحبت میکنم و تو روی این گپ کلوزر و فریم ترپ و چه میدونم کامبو استرینگ و فلش بنگ و همه اینا تازه میخوای این موضوع رو هم سوار کنی که ریدابیلیتی خوبی نداری. اصلا این چالشش از جای دیگه ای میاد. چالشی نیستش که نه که سخت نیست، خیلی چیز سخته ربطی نداره ولی حتما خوب باشه. چه اتفاقا یک چیزی رو سخت در آوردن واقعا چیز راحتیه، ولی اپروچ رادان به شکل دیفیکالتی اصلا جذاب نیست و به نظرم جای دفاعی نداره. خیلی بهتر میتونه فیکس بشه و خود فرام سافر ثابت کرده که چه چیزهای بهتر و سخت‌تری رو به شکل‌های درستی میتونه بسازه و به تحویل بده. خود رادان به تنهایی یه سری جا مثل شکل اپروچ دارک سولز به دیفیکالتی میمونه که فکر می‌کردم با انداختن 600 تا انمی تو یک لوکیشن خیلی عجیب و غریب و کوچیک و عجیب و غریب تر کردن باسران میتونه دیفیکالتی رو در بیاره و لذت بخش کنه قضیه رو، در صورتی که مثلا یه باسران هایی رو دارک سولز 2 میساخت که شاید تو یکیشو میگفتی خیلی یونیک، خیلی باحال جذابه، مثلا چالش باس نیست، باسرانه. تو وارد باسروم که میشی تازه نفس عمیق میکشی اینطوری که به باس رسیدم. اگه حداقل میگفتیم هدف کارگردان اینه باز یه چیزی. و اینم بگم من همه این چیزها رو بارها تاکید میکنم روش که تو حالت نیوترال و خنثی دارم میگم. اونقدر واقعا مهمون نیتمه، مهمون اینتنشنیه که دارم تا و این مسائل رو طرح میکنم. من هیتر بازی نیستم. حالا دیگه بقیه‌اش با خودتون دیگه نیازی به توضیح بیشتر نمیدم. دیفیکالتی مسئله عجیبی کلا و سخت در آوردنش. من نمیگم باید حتما فیر باشه، ولی نباید این مدلی دیگه رندوم بولشت گو باشه. please don't bring ایشین آپ. یعنی ببین اصلا قابل مقایسه نیست ایشین با رادان و نمیفهمم چطوری مسئله مطرح میشه که رادان از ایشین بهتره. اصلا قابل مقایسه نیست ایشین با رادان. لطفاً چیزای پرفکت رو در چیزای به نظر پرفکت قرار ندید. هرچند خب ات سام لول بالاخره قابل مقایسه است و اینکه اوکی یک سری کانسپت های کلی هستش که اینا رو میتونیم با هم مقایسه کنیم. حالا اتک پترن باشه، فرصت دادن به تو باشه، کامبو استرینگ باشه، همون ویژوال ریدابیلیتی باشه. آره قابل مقایسه است.
هست. ولی خب یوگی دایدیا اگه خود ایشین هم اگه آمارش داشته باشید و بله اینا آمار داره، یه سری پلیرها هستن که فریم به فریم همه چی رو چک میکنن، یادداشت میکنن. مثلا فکر کنم تو فندوم بازی میتونی مثلا اینجور چیزا رو فکر کنم پیدا کنی که آقا آپ تایم باسا چقدره. آپ تایم باسا یک چیزی مثل آرتوریاس که یکی سریع ترین باسه مثلا دارک سولز که 30%. خب یعنی 70% ما تو فرصت داری که مثلا هیل کنی، دمیج بدی، یه حرکتی بزنی و مثلا همه اینا به شکل‌های مختلفی در نظر گرفته میشه. طرف چند تا کمبو میزنه، تو چه فاصله زمانی میزنه، با چه سرعتی میزنه، تحت چه شرایطی، با چه موقعیتایی به تو فرصت میده، چطور میشه اینتراپتش کرد که اون درصد رو بالا پایین کرد. و خود ایشین 40 تا 60% مواقع فرصت دارید برای کارهای متفاوت انجام دادن، چون باس میکشه عقب اتک نمیزنه یا اصلا کمبو استرینگاش میام مثلا چند ثانیه طول میکشه اینا، این درصد در میاد. ولی سر رادان مخصوصا فیز 2 دقت کنید، فیز 2 که عملا اتک های میکلا رو هم باید جدا حساب کرد چون لیتر میزنن نسبت به اتک رادان و تو انگار باید بعضی ما 2 تا رول بدی. و حالا جالبش اینه که من بعد 2 هفته بعد بازی کردم دوباره رفتم سراغ رادان، به شدت باز پاچیده، خیلی ناامید کننده است، مثل بیس گیم شده انگار، از بس یک جا راحت تره. نمیدونم من این نرف بیس گیمو اصلا نبودم و سرش می‌خواستم ویدیو بدم قبل اینکه دی ال سی بیاد، درگیر دی ال سی شدم، ولی فرقی نمی‌کنه، در هر صورت براش ویدیو میرم. یکی از چیزای ناامید کننده برای من تو بیس گیم. حالا کاری ندارم، 80 تا 90% آپ تایم داره رادان فیز 2 با در نظر گرفتن اتکای میکلا. 90% آپ تایم که اوکی، اگه مثلا سکیرو بود میگفتم اوکی، چودم لایز آف پی هم حتی میگفتم اوکی. چرا؟ چون اونجا هم میاد میگه اوکی من این 2 تا مکانیک مختلف تو یاد دادم، اون 2 تا مکانیکو آخر بازی جلوت میذارم. اگه جفتش رو یاد گرفته باشی باسو سریعتر میزنی، اگه یاد نگرفته باشی فاصله میگیری کارشو میکنه، پری نمیکنی، پرفکت گارد نمیکنی درس، بعد میری میزنیش. ولی اگه پرفکت گارد یاد گرفتی، همون انمی که جلوتر تو 15 ثانیه طول میکشید بزنی، الان با یه به نظر سخت‌تر ولی چون تندتر داره اتک میده زودتر اون انمی رو میکشی. چقدر این چیزا لایزافی قشنگ بود. و راجع به لایزافی هم اگه اشتباه نکنم چندین ساعت صحبت کردم و اونم میتونید نگاه کنید دیگه، اینجا اونقدر سعی می‌کنم بهش اشاره نکنم. و اینکه شما 10 تا نهایت 20% باز هم دوباره نسبت به پلی استایل و واکنش ای آی به شما خب ممکنه این قضیه فرق کنه، فرصت دارید دیگه واقعا اصلا یه جوریه که خب شاید بگید نه دیگه کل DLC همینه و همه چی سریعتره و سریعتر بودن کل DLC این قضیه رو جاستیفای میکنه، که بعد بگم خیر یه چیزی مثل دیواین بیست که به نظر سورپرایزی یا غیر قابل تشخیص میاد و اون اتک های تلگراف شدهش بعضی موقع سخته واسه خوندن، یا شاید یه چیزی مثل مزمر که انگار مینیگان میزنه ولی یه رول کافیه که از همینا در بیایید. همه اینا کنار هم، یعنی میدی رو همه اینا رو میذارم کنار هم، 60 تا 70 تو بدترین حالت 1-2 تاش میرسه به 80% آپ تایم که خیلی فرصت بیشتری برای شما باز میذاره کلا. و خب من نمیگم کل گیم مشکل داره که به خصوص رادان مثلا من نمیگم اون سرعت نباید یه لول بره جلوتر، که من اتفاقا اون سرعت توی دی ال سی رو دوست داشتم. توی ویدیو تی لیست باس الدر رینگ راجع به مزمر و اینکه چطور من برای خودم اوپنینگ پیدا کنم، نه وایسم واسه اون اوپنینگی که باس میده، چطور پترن ابیوزا رو یاد بگیرم و وسط اتکش یه اتک دیگه بدم که بعدش درجا رول بدم و اومد بالا یه اتک دیگه بتونم بدم و در از 2 تا اتک داده باشم. این حرفا صحبت کردم، فوق العاده بونه حسه، خیلی دوست داشتم. توی به خصوص رادان خیلی چیزا اشتباه در اومده و دارم میگم یک سری پازل، یک سری چیزا کنار هم قرار میدی بیشتر تو چشم میزنه که قابل اهمیت و قابل توجهه، به خاطر اینکه در رابطه با آینده کل فرانچایز سولز و اون شکل اپروچ به دیفیکالتی حتی میشه صحبت کرد. و خب برای همه میگم باید همه اینا رو ما کنار هم قرار بدیم و فعلا درجا نتیجه گیری نکنید. من خودم هم حس فوق العاده ای گرفتم رادان رو زدم، ولی اون حس فوق العاده خیلی چیزا رو جاستیفای نمیکنه. همونطور که من حس بد گرفتم باعث نمیشه فلان باس بد باشه. و تو تیر لیست هم باز همین رو گفتم که آقا تجربه من بد باس نمیگم واسه بدیه، از شکل تجربه مثلا چه بدونم شادو تریاوتا رو مثلا میذارم پایین، ولی یه ذره اون فاکتور المانا رو عوض کنم نمیام به خاطر تجربه خودم بگم این باس به در نمیخوره و اون پایین. بعد بیا این بالا. اما از فرام سافر دیگه بیشتر از این انتظار میره آخه که بخوام اون شکلی که سراغ دیفیکالتی میرن و ایکس جای این مدلی بخوام اوکی کنم. اوکیه که پلیرها رو بخواید بیشتر به چالش بکشی، ولی این یه سطحی داره، اون سطح، اون ریزینگ د بار، اونو تا کجا میتونی بالا ببری. چون یک سری که هی دیفیکالتی بیشتر میخوان که اوکی دیفیکالتی
دیفیکالتی بیشتر، متفاوت‌تر، یه جور دیگه بهم دیفیکالتی بده، میارزه که سامو بیا دست و پامو ببند و اون شکلی بهم دیفیکالتی بده، فقط باید با فکم بازی رو تمام کنم تا بچ آف آنر بهم بدن. و این بیشتر کردن آپ تایم بودن بازها به نسبت بازی قبلی هم اگه چک کنید، یعنی درصدا 2-3 برابره. اینطوری نیستش که مثلا تو دی اس الدرینگ فقط این اتفاق افتاده، ولی مثلا توی الدرینگ حتی بیس گیم اون آپ تایم بازها بعضی موقع به نسبت بلادبورن یا سکیرو هم بیشتره و تو کلیت این قضیه اوکی. و اتفاقا من عشق کردم به شدت و خیلی حال داد و تیل لیست بازها هم راجع به این قضیه صحبت کردم، اوپنینگ‌ها چطور پیدا کنم و این حرفا. همین جلوتر گفتم مزمر، ولی یک سری جاها باگش میزنه بیرون که میتونه یه چیزی مثل رادان فیز 2 بشه و شاید بیشتر حتی توی ریدابیلیتی باشه، چیزی که مالنیا توش فوق‌العاده بود. مزمر شاید یکم تو فیز 2 توش میلنگید، ولی بیشتر به خاطر اون کامرا موشنه بود و اشکالی هم نداره. حالا واسه مزمر یه ذره دستت بیاد که چطوری اون کامرا رو بتونی کنترل کنی که دائما لاکه یا کجا لاکو برداری دوباره لاک کنی، مثل آرمورد کور 6 که بعد این کارو می‌کردی. و یه سری جاها مثلا می‌خواستم انجام بدم ولی در هر صورت با لاک راحت‌تر بود، به خاطر اینکه وقتی لاک من میدونم کدوم سمت رول بزنم. همه اینا منطقی بود. ولی تو رادان فیز 2 سر میگم ریدابیلیتی، ویژوال کلاریتی، حالا هر چی اسمشو میذاری، یعنی هیچ جوری نمیتونم پوینتامو بهش بدم. به قول خود میازاکی فاندامنتال این بازی اون حس اچیومنت و اوورکام کردن دیفیکالتی. من اون حس اچیومنت رو میتونم یه چیز بالانسی مثل مزمر هم بگیرم و باور دارم میتونم یه چیز رندوم بولشت و آرنجی محور هم بگیرم، ولی از رادان فور سام ریزن اینطوری نبودم که ایول زدم، اینجوریام که اوکی زدم فقط تموم شه بره. و به عنوان بازی که پرونده لرنینگ رو میبنده، خب نه دیگه میفهمم چرا برای خیلی دیگه بیش از حد ناامید کننده باشه، جدا از لو ریزن یا هر چیزی. بعد بازی مثلا یه چیزایی داره که اصلا انجینی اون کم میاره، کویک کامرا موشن، ودر افکت، رادان فیز 2. من هیچ وقت سر انجین سولز صحبت نکردم، همیشه گفتم فوق العاده است. یعنی انجینشون هم هی بهتر و بهتر شده که تونستن یه چیزی مثل الدرینگ رو در بیارن. تو نیستش که اوکی انجین دارک سولز که هنوز و الدرینگ رو باش در آوردن، خب اون انجین ها آپگرید شده، ولی یک سری جاهای بدی، نه توی اون بخش گرافیک فیدلیتی، یک سری جاهای بدی محدودیت خودش رو داره نشون میده که به نظرم باز بهتر باشه این انجین یه لول یه استپ جلوتر بره. این چیزا خب یه سری تکنیکال دیگه، مثلا ودر افکت دیواین بیست باشه، رادان فیز 2 افکت های میکلا باشه، یا اون گوست ابیلیتی رادان که اصلا تو اون گوست رو یه موقعی نمیبینی، نویزیه، اصلا چی آخه کویک کامرا موشنه برای مزمر، یا چیزی باشه که خیلی بزرگه یا خیلی سریعه و داره جابجا میشه. مخصوصا یه سری جا اینو نمیدونم دیگه از چی بود، نمیدونم از انجینه، باگ ها یا مشکلاتی که ام پی سی یا باس ها میخوردن و یهو لاک میشدن سر جاشون و باید بیدارشون میکردی. و خب اگه این اتفاقا براتون نیافتاده، خوش به حالتون. هیچ کسی نباید تجربه بدتری داشته باشه به خاطر شانس یا هر چیزی و اصلا فیر نیست. یه خط باریکی بین فراستریشن و فان هست، یه خط باریکی بین بالانس و تو دیفیکالتی و کلا یه خط بالانس بین خیلی چیزها هست و 90% موقع فرام سافر اون خط باریک رو به طرز معجزه‌واری رعایت میکنه، چیزی که اکثر بازی سولزا ثابت کردن که اصلا حتی متوجه نمیشن که اون چیا رو باید کنار هم قرار بدن که حالا یه خطی هم بینش قرار بدن و رو اون خط راه برن. نمونهش مثلا رولز آف فالن بود و این سکشن یه مقدار طولانی شد، ولی فکر کنم همه چندین چیز رو خودش جا داد، از آزادی عمل و دسترس‌پذیری گرفته تا شکل اپروچ به دیفیکالتی و چه میدونم، و همه چی خب تقریبا توی اون پر کامبت و گیم پلی خودشه. و این بحث که کامبت سولزا اونقدر عمق نداره، تو پرانتز بگم با تمام چیزایی که توضیح دادم و اینکه چطور یک سری آپشن ها بهت میده یا میگیره، میتونه همه چیز رو به هم بزنه، پرانتز بسه که بخواد بازی رو سریعتر و سخت‌تر کنه، بخواد دوباره میگم اون ریزینگ بار فراتر بره، اون خط لعنتی رو بالاتر هول بده تا همه چی یک لول بهتر بشه. چطور میتونه این کارو بکنه وقتی کور قضیه اون مکانیکایی که توی اون بیس گیم داره به تو میده خیلی آپشنات رو هی داره مهتر میکنه اتفاقا، در ازای اینکه اون باسه هزار تا چیز بهش داده شده. و خب این یه مسئله خیلی جدیه که ما باید بهش فکر کنیم و ملت فکر کنم 2 سال داشتن بهش فکر میکردن که اوکی با وجود این باس توی بیس گیم، این دیفیکالتی رو چجوری یه لول میخواد شادو آف ارتیل ببره بالاتر، از اینجا به بعد چطور این کارو میکنه که از اینجا به بعد رو هم تا یه حدی میدونیم به خاطر اون میس استپایی که توی دی ال سی برداشته. فوق العاده است دی ال سی، اون شکلی که سمت دیفیکالتی میره، اون شکلی که سخت‌تر میکنه، یه سری جا عالیه.
عالیه، ولی خب یکی دو جا هم خطای خودش رو نشون داده دیگه. و میگم باید به اون بالا بردن دیفیکالتی و اون قضیه فکر کرد که دوباره تکیه نکنه به یک سری چیزهای احمقانه که سوار بر روی مکانیک هم نیستن، با فلش بنگ و دیلی اتک و میسلید اتک و یک سری چیزها بخواد دیفیکالتی و اون بار رو برای تو بالاتر ببره که خب یه جا بالاخره تاثیر خودش رو از دست میده، تکراری میشه، بورینگ میشه، خسته کننده میشه و تو میگی بس دیگه. باید یک سری راه حل ها خیلی کارآمد، با ظرافت تر، الگنت و با دقت تر باشن که یک سری بیلد ها یهو کلا جلوی باز کم نیارن تو، یا تو فقط مجبور شی یه جوری بازی کنی. خب میگه من خب دارم سکیرو بازی میکنم، میگه چه کاریه، باید از این دوتا اسکیل استفاده کنم حتما تا بتونم از جلوی این چیزا فرار کنم، به خاطر اینکه اون بیس مکانیکایی که توی گیم به من دادی اونجور که باید شاید به کار نمیاد، یا تو ماچه که تو اینا رو بخوای به من بدی ولی مثلا واسه 1000 تا حرکت بزنه. در این اینکه بلادبورن و سکیرو شاید انقلاب و جهش خیلی زیادی برای بهتر کردن و جلو بردن اون کامبت سولزها بودن، به نظرم در کلیت قضیه از دور که نگاه کنیم نمیشه همچین حرفی رو اونطور که باید در رابطه با الدن رینگ زد و DLC صرفا دوباره یه مهر تاکید محکم دیگه است روی این قضیه و تمام کارهایی که میکنه و یک سری جاها حالا چقدر جذابیت داره، چقدر زیباست و از بعضی جاها چقدر آزاردهنده. دایگو یه حرفی در رابطه با استریت فایتر 6 زد، برگشت گفتش که من از زمان استریت فایتر نمیدونم فلان مثلا حس نکردم یه بازی دارم دوباره یاد میگیرم و این حس فوق العاده است و بهترین تعریفی بود که از استریت فایتر 6 میتونست بکنه. هنوزم ترادیشناله، هنوزم اون کور خودشو داره، ولی مکانیکایی که اضافه کرده همه چی رو انگار عوض کرده و تو باید شکل دیگه‌ای دوباره بازی رو یاد بگیری. از سام لول آرمورد کور 6 اینطوری بود، لایز آف پی اینطوری بود و حتی خود DLC الدرینگ اینطوری بود و چقدر لذت بخشه. من خودم نهایت لذت رو بردم و شانس رو بردم، ولی خب میبینم چرا یک سری جاها میتونه مشکل بخوره و نیاز میبینم این چیزا رو توضیح بدم، چون میبینم کسایی که الان نمیگم میخوام فرهنگ سازی کنم یا صدای اون کسی باشم که اسکیل داره ولی نمیدونه بگه مشکل چیه یا نمیدونه چطور بگه، میگم کسایی که دغدغه و مشکل دارن تو گیم اما بحث علاقه نداشتن یا اسکیلشون نیست، تنها چیزی که میشنون باز طبق معمول مسئله گیت بوده که خدا رو شکر هنوز ویدیوشو درست نکردم. پس امیدوارم اگه قراره بازی بعدی فرام سافر یه چیزی باشه که با بالاترین سرعت ممکنه، حتی سریعتر از آرمور کور 6 اگه بگیم سریعترینه، از اون طرف ابزاری رو بهتون بده و کارهایی رو بتونید بکنید که همون چیزایی نیستش که توی دیمن سولز 20 سال پیش بهش محدود بودید. گیت گود دیگه. و همونطور که تو ویدیو فرست ایمپرشن لورز آف فالن گفتم، وقتی اینقدر صحبت کردن و درگیر شدن با کامیونیتی که بهش ثابت شده اسکیل داره یا سخت بودن اون چیزه رو نمیتونه زیر سوال ببره چون باعث میشه اچیومنت خودش هم زیر سوال بره، نمیشه بحث کرد، ترجیح میدم که از این مسئله فعلا گذر کنم. ولی هنوز یه مرحله برگردم عقب به شکل احمقانه ای. آرمورد کور 6 و لایز آف پی باز مثال خوبی از سر این قضیه که چطور تو سرعت داشته باشی، چطور کند باشی، چطور باز 20000 تا چیز رو سرت بندازه و در این حال چطور یک سری اون چیزا رو بتونی هندل کنی. اگه مثلا الدرینگ شاید اون موومنت بلادبورنی رو تو خودش میتونست اضافه کنه، شاید یک سری چیزا برطرف میشد، یک سری چیزا اون شکلی برطرف میشد، مثلا اون پرفکت گارد رو به عنوان یک پوشن نه به عنوان کل مکانیک DLC اضافه میکرد، یک سری مشکلات اونطوری حل میشد، یک سری مکانیک های خلاقانه تر، بیشتر و خیلی جدی تر و بولدتری مثلا قضیه رو فیکس میکرد. یعنی DLC یه سری جا شاید محدود بشه به اون چیزی که توی کور کامبت خودش الدرینگ داره و نمیتونه اونجور که باید جذابیت و شکوهمند بودن خودش رو نشون بده. این چیزی که دارم میگم در تعریف از DLC الدرینگ و چطور مثلا یک جا ممکنه یه چیزی تو رو محدود کنه که باعث آزارت بشه و جذابیت اون چیز رو 100% نتونی اپریشیت کنی یا متوجه بشی. تا اینجا دیگه دارم شاخه به شاخه میشم یا بولت پوینت هم بده. دوباره برگشتم سر این قضیه که آقا میازاکی میگه فاندامنتال من اون قضیه اچیومنته. یه بدی که به نظرم الدرینگ و اینا دارن، یه جاهایی انقدر آسون میشه، انقدر عجیب و غریب میشه که اون حس اچیومنت تو نیو گیم پلاس ها کاملا دست میره یا خودت برای خودت بعد اون دیفیکالتی رو ادجاست کنی که باز سیستم جدید DLC یکم بهتر کمک میکنه تو این قضیه. یعنی مثلا میگی اوکی من 5 تا بیشتر برنمیدارم یا شاید ممکنه بیشتر حتی اذیت کنه. فعلا من تو نیو گیم پلاس 2 یا 3 ام اوکی. سر رادون بازم میگم من ناامید نیستم واسه آخر، لذتمو بردم، اما چالشی که اوورکام کردم و اون لذتش، اون شکل چالشه و اون شکل لذت در نهایت اون چیزی که باید نبود
و به اون هدفی که میخواد نرسیده، حداقل برای من فعلا دلیل هایی که متوجه میشم یا میتونم مثلا حدس بزنم، نیت پیک کنم و این حرفا، میتونم بگم ایناست. یه چیز دیگه هم که اینجا کوتاه روش دست میذارم بعداً طولانی‌تر، مشکل زحمت و اون افورتی که میذارید برای سولو پلی یا با سامن و قشنگ کاملا با هم در تضادن و اینقدر تفاوت زیاده که دیگه نمیدونم چی میشه گفت. یعنی بحث های این که چرا یک سری پلیرها میگن لطفاً بدون سامن پلی بدید و متوجه میشم، اما خب میفهمم چرا و چطوری داره به اون سمت تاکسیکه میره، یارو خودش آزار میده که فقط با نو سامن پلی بده، اما واقعا هم باس رو اپریشیت نمیکنه موومنتاشو، یا اینکه یارو همینجوری فقط با باس میره و بازم هیچی متوجه نمیشه و تو کونه باس وای میسه همینجوری میزنتش، سامنش کلا گیمو عوض میکنه، همه چی رو به هم میزنه، واسه یه بارم توجه نمیکنه به تو و تو فکر میکنی لذت بردی. نمیدونم، امیدوارم لذت ببری، خوش به حالت اگه لذت بردی، خب خیلی خوبه. و خیلی نمونه و سناریو هستش که در این رابطه بتونم بزنم، از باس ها به خصوص گرفته دیواین بیست تا بیل، یا اینکه اصلا چطور اون واکنشه یا اون سامن آوردن یا نیاوردن خراب میکنه. اینجا به نظرم یه مقدار بهتره، بر همین بخوام بهش اشاره کنم، ولی هنوز مشکل رو داره. در عین حال که به نظر بهتر میمد AI و فکر نمی کنم مثلا AI بهتر شده بوده باشه، صرفا اون اگر بگیم یک سری الگوریتم هست، یه سری چک لیست هست که اوکی تو یا سامن ها چیکار کردید که مثلا باز کیو بزنه، اونا بیشتر شده یا این دیتیل تر شده که باعث میشه انگار مثلا AI وای چقدر پیشرفت کرده، یهو سامن رو به خیال میشه میاد منو میزنه چون من دمیج بیشتری دادم مثلا، که جای تعریف داره. یعنی یه سری جاها فقط سامن میوردم که تست کنم یا اون فیز اول سریعتر رد کنم یا چه بدونم هزار تا حرکت بزنم یا اون سامن بیارم حواسش پرت سامن شه، من پترنا رو متوجه شم. اینو جلوتر صحبت میکنم که چقدر این چیزام احمقانه است و چرا من باید یکی از متدهای لرنینگ همین باشه که یه شیلد بردارم یه سامن بیارم که پترنای باسو ببینم تا اینکه صرفا وان شات نشم و همون لحظه فرصت داشته باشم که اینتراکت کنم با باس. ولی کلا این قضیه سامنه به نظرم یه جای تعریف و اشاره داشت که یه سری جا خیلی بهتر بود. یعنی اینطوری بود که باس انگار داره تشخیص میده که مثلا یه دونه اومد زد تو گوش من با اینکه من هیچ کاری نکردم باهاش، ولی نسبت به آرنجی و خیلی چیزها ممکنه هیچ لذتی برای شما نمونه وقتی با سامن پلی میگید که خب این مشکل داره. بحثی نیستش که سامن خب ایزی موده برای همین اوکی دیگه، نه تو سامن میاری اصلا یه سری جا کامل میپیچه به شکل احمقانه‌ای واسه ممکنه به شما توجه نکنه و خب دیگه چه چالش یا اوورکامی میمونه توش که بگیم میازاکی تونسته اینو اچیو کنه و تو به اون حسه برسی. دقیقاً اثبات خود حرف میازاکیه که تو همون جملهش میگه اگه ما بخوایم کل دنیا بازیامونو پلی بدن احتمالاً بتونیم با پایین آوردن دیفیکالتی صرفا این کارو بکنیم، اما پایین آوردن دیفیکالتی نه تنها لذت بازی رو میگیره بلکه کل گیم و فاندامنتالش رو خراب میکنه. از این نظره که اگه من به شما بگم سامن نیارید یا مثلا کی بیارید چجوری ازش استفاده کنید، اینطوری میگم نه به خاطر اون سول استیگما یا که تاکسیک، نه سامن کلا نیار. آقا بار اول کلا با سامن برو، بار دوم بدون سامن برو، یا بار دوم اینجوری باشه که اوکی فیز اول با سامن میرم، فیز دوم میذارم سامن بمیره خودم میزنم، سامنمو عوض میکنم که زودتر بمیره. هزار تا کار میتونید بکنید که میدونید. یه چیز دیگه که نوشتم فریم، اینا البته تو برادران راجعش صحبت کردم، ولی خب چطور DLC بلادبورن فریمش بهتره تا DLC الدرینگ؟ آره میدونم مقایسه یکم فضاییه، ولی میدونید وقتی یه عمر فقط بلادبورن زدن بابت فریمش، الان میبینم الدرینگ مثلا از اون بدتره. خب چرا؟ و میگم اون پکیج فریم و آزاردهنده بودن همه چیزها وقتی من دارم با RTX 3060 نه میدونی در اصل 4080 میداشتی تو شات فاک اپ آرمور کورشیشو نگاه کن، هزار تا اون همه افکت و سرعت بعد انقدر اپتیمایز ولم کن و یهو میبینی مثلا روی لپتاپ دانش آموزایی که بیرون میفروشن و حتی لپتاپ هم نیست، موبایل نوکیا مثلا به عنوان سی پی یو بهش وصل کردن، رون میاره و آرمور کورشیشو تو عشق میکنی، یه چیزی میگید. خب اشاره به یک سری چیزا تمام شد، یه سری چیزا میمونه، یعنی یه سری مشکلات رو هنوز باید ترک کنم، ولی فکر کنم میرم سراغ اون چیزای کوتاه‌تر. از اینجا به بعد اگه دوست داشتید میتونید به اون سگمنت‌ها توجه کنید، جابجا بشید، دیالوگ اونقدر شاید فرق نکنه، هر جور که راحتید. ولی یه چیزی رو توضیح بدم، توضیح اضافه است یکم، ولی خب چرا از همون اول سراغ مشکلات رفتم؟ فکر کنم گفتم چون تا الان من فقط تعریف کردم، تو استریم تعریف کردم، تو فول گیم هم تعریف کردم، آشغال ترینو دادم تعریف کردم، با رفیقام صحبت می‌کنم، فقط دارم از این گیم تعریف می‌کنم و بازم این کارو خواهم کرد، نه اینکه نمی‌کنم. فوق‌العاده است ولی بی‌نقص
نیست. ایرادهاش رو هم میتونم بگیرم که بگم آقا من تو فرست ایمپرشنم یه سری از این ایرادات چشم بوده، تو اولین باری که من دارم بازی میکنم این ایرادا اینقدر چشم میاد. خب چرا؟ و قطعاً و مشخصاً ایراد خیلی بیشتر هست، ولی خب میتونه جزئی باشه و یک سری چیزا هم هست که بتونم بگیرم و باید اشاره کنن اتفاقا پلیرها و مساویه با هیت نیست. ارزش اون چیز رو میبینی ولی در نهایت یک ایمپروومنتی میخوای. اینو میخوای که به یک سمت مسیر اشتباهی نره و به عنوان با ارزش ترین کامیونیتی و خود میازاکی که میشینه فاکین تئوریا رو میخونه به نقل از خودش میای صحبت‌هایی رو میکنی یا کمک میکنی به اینکه این اثرها بهتر بشن. در نهایت هممون میخوایم یه چیز بهتر رو تجربه کنیم. من فقط آدم‌های عقده‌ای و نولایف رو دیدم که مثلا یه اثری که هیچ وقت اونقدر که باید مثلا تو 10 سال توجه نگرفته یه توجهی میگیره که تازه اونقدرم زیاد نیست هنوز، در جا میگن overrated، در جا 1000 تا ایراد ازش میگیرن. یک اثری که واقعا تاثیرگذاره فقط راجع به ایرادهاش صحبت میکنن، میخوان که اون اثر شکست بخوره، میخوان که تو اون اثر تجربه نکنی. فراتر از یک چیزی به اسم عقده است. من واسهشون کلمه مناسب رو ندارم. حیفه که به این آدمو فقط صرفا بگم عقده‌ای. نمیتونم من شخصا آدم سالمی رو پیدا کنم که نخواد از تجربه یک اثر خوب لذت ببره و دلش نخواد که اون اثر هی بهتر و بهتر و خوبتر و خوبتر بشه، نه تو یک لول تاکسیکی که به هم بریزه یا چه بدونم موفقیت اون چیز باعث شکست خودش هم بشه. یه چیز ریزی که نوشتم در رابطه با لیترال بودن آیتم هاست و اینکه چطور یک سری جاها به مشکل میاد، به خاطر اینکه مثلا آیتمه نوشته سربازها اینجا شورتشون رو در میوردن و میشستن و میپوشیدن و به یک جنگ 200 ساله میرفتن و خب تو اینو میخونی اینطوری که اوکی باشه میرم سراغ آیتم بعدی. نمیدونم بگم به خاطر اینکه DLC میخواست جمع و جور کنه، نمیخواست یک سری جاها مبهم باشه یا هر چی روی این قضیه لور و اینجور چیزا بیشتر بعدن دست میذارم اگه بتونم. ولی این لیترال بودن قضیه به نظرم باعث یک سری شکل نیمه ها میشه که طرف مثلا اون یه لوریو دیده تو بیس گیم، بعد اینجا دی اس مینه، بعد اینجا که آها خب موگ بد، آها موگ خوب، خب میکلا خوب، خب میکلا بد، کاملا 0-1 میشه یا لیترال. در صورتی مثلا تو بازی قبلی هم نه اینکه هیچ وقت چیزی نبوده که مستقیما به تو گفته بشه یا خیلی مستقیم مثلا اشاره کنه به یه چیزی خیلی واضح باشه، ولی مثلا کلمه ها یا چند معنی بودن یا تو کشورهای مختلف معنی های مختلفی میدادن یا از چیزهای مختلف بعد مثلا کمک می‌گرفت کانتکستوالایز کنی که حالا راجع به این قضیه مداجعتن صحبت می‌کنم. یه چیزی که می‌خواستم سوال کنم راجعش موزیکه. اولا که فکر کنم شایعه بود 63 تا موزیک داره اگه اشتباه نکنم، یعنی یه سری موزیکا همون موزیکای تکراری تو بیس گیم بود اگه اشتباه نکنم، ولی هنوز هم یه موزیکایی داشت فوق‌العاده بود. اگه بتونم یه ویدیو مجزا برای موزیک بدم که عالی میشه و واکنشی که نسبت به اون موزیک داشتم یا چطور اون موزیک با باس ریتمیک بود یا دوباره از طریق موزیک داستان میگفت. مثل پدر مزمر که اولش یادمه مثلا یکی دو روز اول نهایت ملت اینطوری بودن که خب مزمر الان باباش کیه، جدای از مو یا هر آنچه که مثلا بازی به تو ارائه میده، لایت موتیو و تم موزیک راداگون تو مزمر میشه تشخیص داد، هم فیز 1 هم فیز 2 و این خیلی جذاب. یه چیز تک کلمه‌ای نوشتم بهش اشاره کنم. ایول بیل فوق‌العاده جذاب بود و یک چیز خیلی قشنگی بود. مخصوصا میگم تو از مابیدیک الان مثلا میتونی کمک بگیری و کانتکستوالایز کنی اثر برای خودت. تو وقتی به مابیدیک نگاه میکنی، خود مابیدیک اثریه که مثلا اون کاپیتانه نهنگ چیه اونو صرفاً به عنوان یک نهنگ نمیبینه، انگار با یک خطری روبروه که بقیه صرفاً متوجهش نمیشن، یک ترس ناشناخته‌ایه که فقط اون کاپیتانه انگار داره میبینه و اون انتقامه رو میخواد بگیره و سیویر بقیه باشه در عین حال. خیلی چیز قشنگی اصلا تنم مرموم میشه. ولی خب من متاسفانه در ادبیات اونقدر نقش نداشتم و اونقدر تجربه خوبی در ادبیات ندارم، صرفاً به خاطر اینکه یه لیستی من داشتم یه مدت واسه خودم جمع می‌کردم که مثلا کلاسیک ترین لیترچرها، بهترین ادبیات و فلسفه، یه سری چیزا کنار هم بذارم که بتونم بخرم و بخونم و این حرفا، که تازگی‌ها پینوکیو رو گرفتم و میخوام بخونم. مثلا پینوکیو همیشه تو لیستم بوده ولی لایز اف پیو که بازی کردم اینطوری بودم که اصلا لایز اف پیو یه مدت عقب انداختم که مثلا اول اینطوری بودم که اوکی بذار ببینم کتابشو مثلا بخونم بعد سراغ گیم برم، گیمو برم که گیم رو رفتم. ولی خب کلا تو ذهنم هست سراغ یه سری چیزا برم و به خاطر این دارم راجعش صحبت میکنم که دوست دارم این علاقه پشینی حالا هر چی که هست تو شما هم بندازم و برید مابیدیک رو بخونید. مثلا
برید یه سری اثرا رو بخونید، چه به بهونه مقایسه باشه، همونطور که میرید برزرک رو میخونید و اینجوری که وای از برزرک الهام گرفته، الهام از برزرک. اوکی آقا ما فهمیدیم بازی الهام گرفته از زلدا، از برزرک، ولی دیگه بسه. یه سری جا دیگه بیش از حد داری هم مقایسه میکنی یا اشاره میکنی. چیزهای دیگه هم هستن، کیمیاگریش، یه سری اشعار به خصوصی، یه سری فلسفه های به خصوصیه که مثلا تو هورن سنتا گذاشته شده و تو راجع به اون فلسفه میتونی مثلا تحقیق کنی. فقط برزرک نیست، اینو میخوام بگم. شما برو هم برزرک رو بخون، هم زلدا رو بازی کن، هم موبیدیک رو بخون. من خودم این کارو خواهم کرد و چقدر لذت بخش همون اثر رو جداگونه بری سراغش، مخصوصا که اثر خوبه، همین که ببینی مثلا چطور تاثیر گذاشته روی یک همچین کوئست دوست داشتنی. خیلی خفنه، خیلی دوستش دارم. قطعا واسه هم جای اشاره داره. لول دیزاین و اینکه چطور اون ورتیکالیتی و اون شکل اوکی من الان 3 تا مسیر دارم دقیقاً جلوم، تو یه فاصله خیلی کوچیک سمت چپ رو برم، مستقیم رو برم یا راست رو برم. تو اون یه تیکه رو مثلا انتخاب می‌کنی یه مسیری بری، انقدر دور خودت میچرخی، انقدر به هزار جا میخوری، اصلا اون 2 تا مسیر رو یادت میره، یکیشو میری اون یکی رو یادت میره، برمیگردی میبینی ای من این چیزی که دم دست بود چرا نرفتم. حالا اون چیزی که دم دسته تو تصویر جلوه همینطوری داری میچرخی 3 تا مسیر بهت داده. یه سری چیزا تو هم میره و واقعا اون حس لول دیزاینی دارک سولز یکو میداد، هرچند خب مشخصا نزدیک به الدن رینگی تر لول دیزاینش دارک سولز یکی بود if that makes sense. که خب بازم جلوتر گفتم توی لوکیشن و ریوارد و اکسپلورینا یه سری جاها به نظرم راش شده بود، کم آورده بود، به نظر حس درستی نمیداد. خب اوکی تو اون اسپکت اکسپلورش یک سری جاها اون تجربه فوق‌العاده بود، واقعا اصلا حرف نداشت، خیلی حس عالی بود، چقدر زیبا بود. با اینکه خیلی میگن تو خالیه، ولی خب من در نهایت لذت میبردم و کلا نبودن یک سری چیزا بهتر از بودنشون نیست. فضا برای پیشرفت هست و میخوام که بازی تصمیم‌های با ظرافت‌تر و با دقت‌تر و خلاقانه‌تری و در رابطه با یک سری چیزها بگیره، چه اکسپلور باشه چه پیدا کردن مسیر و یک سری چیزها. ولی اینکه مثلا تو میدونی هدف کجاست، اون مسیر رو باید پیدا کنی. دانجنا عالی بود، واقعا حرف نداشت. و حتی اگر مثلا این قضیه حالت ویزارد آف آزتوری هست که جایزه‌ای وجود نداره، اون جرنی تو جایزه توه. یک سری جاها واقعا همین بود. من اون کوک بوک اصلا اذیتم نمی‌کرد. خیلی‌ها میگن او میرفتی اکسپلور می‌کردی بعد آیتم به گوست نمیدونم چی میداد، کوک بوک میداد، و چه دردی می‌خوره. من اون لوکیشن رو می‌دیدم عشق می‌کردم، میتونستم توش اکسپلور کنم، عشق می‌کردم. هر چند در نهایت جا داره دیگه، خیلی بیشتر جا داره. و کلا میدونید یه حرکتی که میازاکی میخواد با گیم‌هاش بزنه و حالا یه ذره خارج از این ویدیو به نظر میاد و باید یه ویدیو مجاز سرش بدم، کاریه که میخواد میازاکی بکنه و به نظرم با الدن رینگ یه مقدار میخواست این کارو بکنه و تا یه حدی هم یه شکلی فیلیر شد و احتمالاً این تیکو تا حالا هیچ جا نشیده باشید که حالا دلیلی برای هم نمیشه خاص‌تر یا درست‌ترش کنه، ولی خب حس میکنم این کاری که میخواسته میازاکی بکنه و اینو بد در آورده. خب میازاکی میخواد چیکار کنه؟ همیشه این کارو تا یه لولی کرده ها که آقا به تو نشون بده اون دنیاه بدون تو هم داره فانکشن میکنه، تو هیچ پخی نیستی. اوکی این به کنار، وقتی وارد اون دنیا میشی، وقتی وارد اون محیط میشی، یک کالچری هست، خب یا یک کالچر از دست رفته‌ای هست. الان یک کالچر دیگه ای شکل گرفته، یک سری مردمی هستن که نان وایلنتن، یعنی با تو کاری ندارن، خب دارن زندگی خودشونو میکنن، داستان خودشون رو دارن و یک سری فرهنگ ها، نژاد ها اسلش فلان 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 هست که خب تو برای اضافه کردن اینها که آقا مثلا ما میگیم تو یک سری نژاد تو حیوان ها داری، مثلا چه بدونم خر، اشک، خب اینو اصلا انمی هم نیستا، ولی تو این نژاده نمیشه ازش 1-2 تا باشه که، چون اگه ازش 1-2 تا باشه و با یه نظمی میخوای این کالچر رو نشون بدی، مثلا این فرهنگای نژاد رو نشون بدی، انگار داری این داستان رو تعریف میکنی که این نژاده داره از بین میره یا همین 1-2 تا بیشتر نیست. در نتیجه تعدادش رو باید بیشتر کنی و از اونجا که ورایتی نداره یا شاید حتی یک سری جاها ممکنه کوالیتی، به نظر ریوزد asset یا هدفی واسه به الکی عمق دادن یا یک چیز حال به همزنه خیلی تکراری میشه. گرفتید چی میگم؟ یعنی مثلا میگم فالینگ استار، تو توی اون گیم پلی اسپکت قضیه شاید اذیت بشی و منم اذیت میشم که آره اوکی
آقا چرا 7 تا فالینگ استار تو بازی هست؟ بس دیگه، خب خسته شدیم دیگه. ولی نکته اینه که از نظر این که خب اون فالینگ استار یه دونه نیست، چند تاست و اینا مثل ستاره دارن صعود میکنن توی لنز بیتوین و هر جایی که هست خیلی جذابه. ولی خب اونجور که باید اون حسا در نیومده. خیلی واسم جذابه که ببینم میازاکی چطور همچین چیزی رو در میاره و چطور این چیزای نان وایلنت یا چه میدونم کالچرها رو به شکل درستی تو خودش قرار میده که تعداد خیلی کم بودنشون یه داستان اشتباه رو روایت نکنه یا زیاد بودنشون خسته کننده نشه و به سمت اشتباهی بره و یهو MMOی بشه که خیلی بورینگ و اضافه باشه مثلا یه سری جاها. و بر همین گفتم بیس گیم به نظرم یک سری جا تلاشی برای این قضیه بود دیگه. تو هر دانجنی میری ماینرها هستن و میبینی اینا دارن هر روز ماین میکنن، خب این چیزی رو برای تو تعریف میکنه، ولی در عوضش تو هر دانجنی داری میری ماینرها هستن و لایک دود what the fuck، میدونی؟ و بیس گیم هم مثلا یک سری باسا رو تو 20 بار باهاش فایت میدی، سطحی ترین حالت قضیه و بدون در نظر گرفتن لور و این سنگه چرا اینجا افتاده داره گیلیش میخوره باگ میخوره 10 فریم میگیرم، لورش میتونه چی باشه؟ لور خاصی نداره آقا، یه چیز مشکل تکنیکالی دیزاینیه. خب متوجه منظورم میشی؟ در نهایت که ریوزد استه، خب ولی مثلا از نظر لور ریزن و حالا اینکه چطور اون حس ریوز اسست و تکراری و یه سری چیزا رو نده و بگی که اوکی یک نژاد مختلفی هست که هر کدوم از اینا حکم یه باسو دارن. حالا مثال دارم یا مثال گاد اسکینا رو مثلا بگیم و بتونه اینو لذت بخش و درست در بیاره که هر کدوم یه امضایی داشته باشن، یه دیالوگی داشته باشن، یه کاراکتری داشته باشن، یه مود فرق نمیدونم اینا رو درست بتونه در بیاره، به نظر من فوق العاده میشه و چقدر خوب میشه بتونه به این چیز برسه. میگم یه چیز رندومیه که شاید به نظر نیاد راجع به DLC یا بیس گیمه، به کل راجع به سولز ها و الدر رینگ، ولی خب میدونی همیشه این مسئله جذاب بوده که تو آقا دنیا بدونه تو هم فانکشن میکنه. یه سری هستن اصلا با تو کاری ندارن، یه سری هستن به تو صدمه‌ای نمیزنن، یه سری هستن همینجوری میدونی این تویی که هر چیزی میبینی اول میزنی و یه خیلی چیزا رو خراب میکنی و نابود میکنی این حرفا. لوره یک سری چیزا مثل تورنت به نظرم خیلی مخفیه و کنار گذاشتن خیلی چیزا کنار هم در میاد، ولی نمیتونم بگم که اگر یکم تو تصویرتر بود به واسطه اهمیتش یا نه بهتر میبود. ولی خب توی اون شادوکی و سورسیل استیت نمیدونم چی اونجا دیگه بیسیکلی یه بخش خیلی زیادی از قضیه رو متوجه میشیم و کلا برای فهمیدن اینکه بدونی در از لور تورنت رو دست ندادی باید یکم بیل بزنی، یه سری چیزا رو کنار هم قرار بدی، طبیعت اسپریت کال، هورسنت ها، انسسترال فالوورز و تمام چیزایی که بیس گیم میده و DLC رو کنار هم قرار بذاری که اگه دوست داشتید شاید توی یه ویدیو صحبتشو کردم، اگر مخصوصا دیدم به خصوص کسی راجع به اینا ویدیو درست نکرده یا مثلا کمه، ولی چون الان آلردی ویدیو طولانیه و من باید کانتنت های بیس گیم هم کنار هم قرار بدم سر تورنت. جدای از اون لور خیلی چیزا مثلا میگم هورسنت ها و اینکه به چه چیزایی میتونه بخوره و من معمولا به اونا هم توجه میکنم و میخوام راجع به اونا هم صحبت کنم، خیلی طولانی میکنه قضیه رو. یه نفر ممکنه بیاد مثلا به شما بگه که اوکی مزمر این کارو کرد، اینم دوست دخترش بود، هورسنت هم این کارو کرد، اینم ماریکا، تمام شد و رفت. ولی الان مثلا میگم خود لور هورسنتا و اینکه به چه چیزایی میتونه بخوره، مثلا آستیزم یا استیزم، من یه مقدارم راجع به اون آستیزم باید صحبت کنم و من خودم هم اون موضوع آستیزم رو بیشتر متوجه بشم. مثلا چه بدونم یه سری جا ممکنه من کیمیاگری بیشتر مثلا نیاز بخونم یا یاد بگیرم تا یک سری چیزا رو واسه خودم تو اون داستان کانتکستوالایز کنم یا بهتر درک کنم و خب دوست دارم به خود اون قضیه هم اشاره کنم، یه سری جا صرفا منبع نزنم. و خب حالا کانتکست دادن به همه اینا الان جاش نیست، صرفا در همین حد مثل الان اشاره میکنم که لور تورنت مثلا حیف یا مثلا چقدر سخت‌تر میشه بهش رسید یا چقدر مثلا در هر صورت جذاب. چیز دیگه کلا شکل اپروچ خیلیا به نسبت خیلی چیزها قطعا فرق میکنه و باعث میشه یه سری اون تجربه بالا پایین بشه. مثلا خب همین خالی بودن میگم واقعا میتونه بیگ دیل نباشه اونقدر، من اونقدر سرش بحث نمیکنم، اوکیه دوست داشتم شاید به یه شکل‌های مختلفی بیشتر توی اون محیط‌ها وقت بگذرونم ولی اوکیه. ولی خب از اون طرف اگه بخوام بگم چرا توی DLC داره از این قضیه رنج میبره، هم میتونم فکر کنم دلیلشو بگم به خاطر اینکه چون دائما داره با بیس گیم مقایسه میشه و خودم هم میکنم و قطعا باید کرد چون DLC اون فاکینگ گیمه و خب یک سری جا کم میاره یا برتری نشون میده از همه لحاظ، مخصوصا که تو دایرکشن متفاوتی میره، تو بعضی بخش‌ها یه سری چیزا بیشتر به چشم میاد که مثلا تو میگی آقا من تو بیس گیم اون حس پیدا کردن لوکیشن فرنزی فلیم بعد از اون طرف
سمت جنازه گادوین و فیا میری، اصلا یه چیزی بود که هیچ جوره تکرار نشد اینجا. و میری تو مپ پیدا میکنی خالیه، برمیگردی. یه جا مپ مثلا بی هدفه، یه جا دیفیکالتی بی هدفه و مینطوریه که خب خیلی از این بحثا رو میشه به دلایل مختلفی جدای از لور و اینا کانتر کرد. آقا تو چطور میتونستی دیفیکالتی گیمی رو که این شکلی اوپن ورده، یارو ژورنالیست با لول مکس همه چیش 99 بعد 2 سال مثلا همه چی رو یاد گرفتن رفته تو گیم، میخواستی بالانس کنی، به جاش تونستی کاری رو بکنی که من چه با لول 150 چه با لول 700 حس میکنم دوباره دارم بازی یاد میگیرم و دوباره ریلیو دارم میکنم حسی که 2 سال پیش داشتم رو. و چقدر خوب و فوق العاده تونستی این کارو بکنی. دیدید این بحثا میشه که کاش فلان تجربه رو فراموش میکردم تا بتونم سراغ این چیز دوباره برم. DLC انگار دوباره با تو همچین کاری میکنه، انگار یه سری چیزا رو یاد نگرفتی، فراموش نکردی، یه چک داره میزنه تو گوشت میگه آقا یه جور دیگه. و یه کلیپ دیدم مغزمو منفجر کرد اون موقع که من اینو دیدم. تنها باریه که فکر کنم تو کل زندگی من خواستم کاش از اول این DLC رو لرنینگ داشت، یا مثلا من بعد 2 سال بازی میکردم و هیچی راجع به گیم نمیدونستم و این یک تجربه یونیکی میساخت از این که من میرفتم موگو پیدا میکردم، مثلا رادانو زدم، یهو موگو میزدم، بعد یهو میرفتم اینجا چیه؟ شادو ارتری؟ چرا اصلا مکانیکای جدید اینجا هست؟ اوکی احتمالا یه لوکیشن کوتاه دیگه است، یا مثلا در حد همون گادوین و فرندز فلیم 2 تا باس نهایت، یه دونه اینور یه دونه اونور هست، تمام دیگه. این دیواین بیست چیه؟ این چرا اینجوریه؟ این فرگمنت ها چیه؟ چرا یه سیستم دیگه داره؟ این پی سی ها کیان دیگه؟ ترلانا چیه دیگه؟ چی میگم؟ حسش فوق‌العاده است. فرض کنی هیچی راجع به DLC ندونی، از کجا میتونی بری تو DLC و این حرفا، داری بازیتو میکنی هیچی نمیدونی و خب قطعاً کارگردان هم چیزی هم در نظر گرفته دیگه. برای همینه که پوش آیتم لور ریزن هم هست، چرا اون منطقه اینقدر سخت داره. تو رادانو زدی، موگم کاملا شانسی پیدا کردی، بازی اصلا تموم نکردی، گادفیری رو نزدی، خیلی واسه رو نزدی، مالنیا رو نزدی، یهو میندازی تو DLC. این چی بود دیگه؟ میری بازی رو مثلا تو یه بخشیشو میری برمیگردی DLC، یه تیکشو دوباره میری، بعد هی بین اینا جابجا میشی. خود DLC لول دیزاینش چرا اون شکل ورتیکالیتیش فرق میکنه؟ چرا تاور آف بابلیون داره؟ اصلا وای اصلا مگه تو میتونی؟ اصلا مگه میشه همچین گیمی ساخت؟ اصلا این وجود نداره. دروغ لرنینگ وجود نداره آقا. نگو به من مگه میشه اصلا؟ چون DLC 4 تا ایراد داره نمیتونیم این چیزای فوق العاده رو بهش اشاره نکنیم که. اصلا خیلی اصلا ولم کن. یعنی یه DLC که میدونه من 25 میلیون پلیر داشتم که به اون 5 میلیون پلیره احتمالاً نهایت میخوام این کانتنت DLC رو بدم به شکل اضافه و واسه اون پلیرهای پیگیرمه، ولی اون پلیر جدیده رو فرض کن که مثلا DLC هایپش کرده، پلیر جدید اصلا نمیدونه از کجا DLC بره، که حالا میدونن ولی خب اصلا حرف نداره واقعا. کاش وای اگه من اون تجربه رو داشتم نصف ایرادام میرفت، قشنگ نصف ایرادام میرفت. مخصوصا فرض کن اگه DLC نبود، مثلا شادو ارتری حالت DLC نبود، حالت یه سکشنی بود که کاملا آپشنال، پول اضافه هم ندادی، نمیخوادم بزنی، اندینگ هیچی هم خب نداره و تو میری اصلا میبینی یه عالمه چی داره اصلا. خب وای مای گاد. بس دیگه 2 ساعت راجع این یتی که فقط گاش نکنیم. این یتی که مثلا ننوشته بودم که بخوام اشاره کنم، یه سری چیزا رو دارم از خودم اضافه میکنم، حس میکنم یه دارم مستند دارم درست میکنم. آره راجع به کالچرا، آره یه بار با حسین صحبت کرده بودیم در این رابطه. گرند مادر کلمات انگلیسی، تلفظ بومی، انشینت آف راو میشه روح، چطوری به میدل ایست میخوره. جیزس خب یه چیز دیگه هم که اشاره کردم، یه بنده خدایی بود که کلی صحبت کرده بود راجع بی هدف بودن دیفیکالتی و بی ارزش بودنش، اینکه چطور ترکیب و دسترسی انمیا به چیزها و خود شخص تو بیشتر خسته کننده است و فرستریشن برات میسازه تا دیفیکالتی درست حسابی. یه کسی که حسابی آرمور تنشه و گولاخه پس باید کند باشه، اینجا اینطور نیست. هر چیزی یه پا ورجیله برای خودش، نومدر وات کنده، اوکی ابزاری رو بهش میدیم که بتونه مثل ورجیل عمل کنه. کلا خیلی سری جاها همه چی دارن. وپن نمیدونم گفتم یا نه، ولی باز هنوز به نظرم بیشتر روی این قضیه میتونه سوار بشه که تو کاتگوری های جدید قرار بگیره و یونیک باشه و هر کاتگوری 2 تا وپن هم میگرفت اوکی تر بود
بود تا ریسکین یا گرفتن وپن‌های تکراری تو همون کاتگوریایی که 2 ساله داشتیم و در هر صورت جذابیتی نداره. اوکی لور میده، این کار اینو میده اونو میده، ولی خب تو پرانتز اضافه کنم وسط ویدیو من یک سری ایرادها رو از بیس گیم هم نگرفتم، اینجا دارم میگم و بیشتر به خاطر اینه که با بیس گیم پارالل میشه، پس به خاطر همون بذار تونج که میشه کامل بگم، نه اینکه ایراد اضافه تر بگیرم، یعنی از بیس گیم کمک بگیرم که به DLC بیشتر برینم، که خب میشه ها به واسطه اینکه چی رو داری با چی مقایسه میکنی، ولی خب بیس گیم و یه سری جاها دارم ایگنور میکنم. یه چیزا رو دارم چند بار اشاره کردم، واقعا از شادو آف ار تی به بعد واسه میذاره سوال این قضیه، چون خیلی جاها میتونی بگی اوکی اینجا درسته اوکیه، ولی کجا بالاخره به اون سطحی میرسه که تقاضا یا هی بالا بردن استاندارد و دیفیکالتی باعث بشه که کلا بپاچه همه چی و این برام نگران کننده است. همون چیزی که جلوتر گفتم، صرفا امیدوارم انقدر فاصله باشه، انجینشون هی بهتر و بهتر بشه و اینکه دوربین میتونه بخشی از دیفیکالتی باشه بعضی جاها قبول، ولی نه همه جا و دیگه همه چی رو هم بهونه نکنیم دیگه، بیاید یکم رو راست باشیم با هم. من خودم اتفاقا از اوناییم که یک سری چیزایی تو دارک سولز یک دوست دارم که مثلا دیفیکالتی با پلتفرم، دیفیکالتی با ویژوال کلاریتی، دیفیکالتی با دوربین، اوکی ولی درست و هدفمند این کار رو داره انجام میده. اینجا به نظر از عمد نمیاد، یا اگه از عمد خیلی اشتباه یا بد داره انجام میده. و یه چیز دیگه که نوشتم یادم بیس گیم که اومده بود یک سری میگفتن انگار داری دارک سولز 1 پلی میدی ولی همه انمی از سکیرو ان. من اونجا این حرف اصلا قبول نکردم، ولی تو DLC یکم قابل پذیرفتنه از خیلی لحاظ که خب تا الان راجع بهش صحبت کردیم. سری از چیزها صرفا با داشتن دفنسیو آپشن های بیشتر یا خلاقانه تر یحتمل فیکس بشه، یا حتی همونطور که گفتم داشتن دسترسی بیشتر تو موومنت، مثل بلادبورن مثلا که جلوتر گفتم، لایز آف پی حتی مثلا مثال خوبیه سر این قضیه، نه حتما موومنت ها، کلا در این رابطه و آپشن هایی که توی اون کامبت دیزاین خودش بهت میده و ازشون استفاده هم میکنه و خیلی باسا هم خیلی شلوغن، ولی چون تو آپشن دفنسیو یا حالت مثل قشنگ استیل فایتر تر استرایکر میمونه آپشن زیاد داری، لذت میبری، در این حال خراب نمیشه و یه سری جاها خب اون دفینیتیو چیزیه که انگار الرینگ میخواد بهش برسه لایز آف پی. خب این حرف خیلی بولده، خیلی گنده است، تازه در حالتی که من 2 ساعت و نیم صحبت کردم که لایز آف پی کجا مشکل داره و نباید بگیم که الرینگ بازی بعدی سولز باید مثل لایز آف پی بشه. کجا باید مثل لایز آف پی بشه و چطور بشهش خیلی مهمتر از اون حرفایی که من از مردم میشیدم. ولی خب مشخصا تو DLC اگه بخواد یهو این چیزا رو بهت بده به شکل احمقانه‌ای، ممکنه یهو دیفیکالتیش رو از دست بده. خب فرام سافر نمیخواد این اتفاق بیفته مشخصا، یا باید یه سری مکانیکای خیلی خفن و مخصوص به تو بده برای DLC که میای میگی چرا من اینا رو تو بیس گیم ندارم، یا میگی تو بیس گیم دارم چرا انقدر یهو راحت میشه. و ببینید حرفم چیه، تو بازی‌های بعدی با مکانیک‌های جدیدتری که گیم از اول کامل رونا سوار میشه، احتمال خیلی زیاد فیکس میشه خیلی از این چیزا، ولی خب امیدوارم فیکس بشه، اگه نشه خیلی ناراحت کننده میشه. کلا به نظرم شادو آف ار در مقایسه با خیلی چیزها کیس استادی خیلی خوبیه برای بالا بردن دیفیکالتی، تغییر سیستم لول اپ، پروگرشن، اکسپلور، مکانیک اضافه کردن، هزار تا کوفت و زهرمار و خیلی چیزای دیگه. یعنی رو هر موضوع دست بذاری به یه شکل میشه شادو ار 3 رو دنبال کرد که آقا اون کار رو بکنید یا نکنید و هولیش کاغذ قلم منو بیار که چطور اینا اینقدر خوب دانجن یا لول دیزاین دارن. یعنی از نه تنها خودشون رو اثبات میکنن، جلوتر هم پا قدم برمیدارن که الهام از زلاست 100% البته. و یه دور دیگه اشاره بکنم به گیت گود، بخش تاکسیکش دوباره، که گیم رو به خاطر کسخل بودنتون عقب نکشید، تو خدای خرابش نکنید. شما هم تاثیرگذارید تو این قضیه، گوساله نباشید. یعنی اصلا نمیدونم دیگه واقعا از چه الفاظی استفاده کنم. من پیش‌فرضم اینه مخاطبی که ویدیو منو میبینه که اصلا این کلمات بهش نمیخوره، ولی الان اگر یک گوساله اومد ویدیو ما رو دید، داش مدال افتخارتون رو بذارید کنار که چقدر سریع باس رو میزنید و هیچی از پترن هاش نمیفهمید یا نمیخواید ایراد بگیرید که اچیومنت خودتون یه موقع کردیت دست نده و باز مثل قضیه لورز آف فالن بشه. حاجی فقط مهمه بخش دیفیکالتی قضیه سخت‌تر بشه، بذارید کانتنت ریش استریم بیاد بیرون. اصلا اعصابمو خورد میکنه و ناراحت میشم مشخصا. ببینم همون کامیونیتی که بهش میبالم یا جزو بهترین ها خطاب میشه، حالا به هر دلیلی که هست گند بزنه یا تاثیر بد بذاره رو سری به خاطر درخواست‌هاش و درکش از خیلی چیزها که خود من به این مسئله 3 سال پیش قبل از اینکه الدن رینگ بیاد تبع با الدن رینگ اشاره کردم به صورت کلی.
تو ویدیو نفرین الدرینگ و مخاطب جدیدی که میاد و حالا بعد 1000 تا اسپکت به خصوص دوباره بهشون نشون بدی که نمیشه دیگه، بالا پایین بیای نمیشه. کورینگ نیم ها همون گیم پلی و سنس آف اچیومنت و خب چیزه خیلی چیزا هم بدون دیفیکالتی اون تأثیره رو نمیذارن در نهایت و اجتناب ناپذیره. یه چیز دیگه هم که توی آشغال ترین ها یه مقدار بهش اشاره کردم، بل بیرینگ ها سر اینه که چی بهت بده، مثلا لاوارتیر بده یا انشینت اسمیفینگ استون بهت بده یا مثلا گریو گوست بهت بده، یه سری چیزای اینجوری به نظرم. حالا من هنوزم سرچ نکردم، یعنی 2-3 تا پلی ترو بازی کردم، نیو گیم پلاس دارم یا با بچه‌ها دارم میرم، اصلا از ذهنم پرید که بخوام سرچ کنم یا ببینم چی به چیه و بگم که آقا نه این واقعا تو DLC مثلا نیست و خب حیفه، واقعا حیفه. من چند تا پلی ترو یا نیو گیم پلاس هی برم تا یا این چیزا رو جمع کنم تا بتونم چیزای مختلف، بیلدهای مختلف امتحان کنم و باز هنوز یک سری جا اون حس بودن یه مقدار میمونه دیگه که میام قابل بحثه، اصلا باید ببینیم چرا این اتفاق داره میفته و قطعا راه حل ساده‌ای داشته خب بلبرینگ، ولی چرا انجام نشده بیشتر میشه بهش فکر کرد. انگار در نهایت چیزها نسبت به خودشون پرودی میشن، چه گیم باشه چه کامیونیتی، و خب من از الان نگران این چیزها هستم و تا حدی هم میبینم که بیشتر باعث میشه قور بزنن در رابطه با DLC، مثلا که هی بدتر و بدتر میشه صحبت کردن راجع به این چیزا به هر دلیل احمقانه و کودکانی که هست و احمقانه است دیگه، احمقانه است. از نظر دیفیکالتی به نظرم ارتری که میگه خب DLC منظورم پیک این قضیه است. توجه کنید پیک این قضیه، کلی ایراد نگرفتم که بگم داونفاله، ولی از اینجا به بعد یه خط باریک و ریسکی و خطرناکی هست، خطی که توی این ویدیو راجعش صحبت کردم و متوجه شدیم توی DLC هم رد شده ازش و متاسفانه نتونست درست اون خط رو به جلو هل بده و سودآزاد داشته میزده. من خیلی دوست دارم چند سال دیگه بهم ثابت بشه اشتباه میکردم و با همین کامبت دیزاین و همین مکانیک ها هنوزم پیک اون اکسپریانس و دیفیکالتی رو میشه زد به شکل دیگه ای، ولی خب خود کارهایی که همین DLC میکنه اینطوری هم که پلیز از اینجا به بعد داونفال نباشه، خواهش میکنم. مخصوصا میگم با خود DLC میشه صحبت کرد راجع به این که چطور درس ممکنه خراب کنن، حتی نیازی نیست واسه اثر بعدی و نمیخوام بازی مثل پفا بگذار یا پلیر پفا بگذار و اون شکلی که باید پلی بدی بشه به یه دیفیکالتی غیر قابل دسترس پذیر احمقانه‌ای برسی که برچسب هاردکور که تازه احمقانه است بهش بخوره که خود پلیرهای هاردکور هم هر 3 ماه بگن از لیگ یا پچ جدیدی هم ممکنه درک درستی نداشته باشیم و 1000 تا نرم افزار باید باز بشه برای اینکه بفهمی 2000 تا چیزی که تو بازی هست چطوری باید هندل کنی. و صادقانه میگم اگه تجربه سولزا بخواد این شکلی بشه حال به هم زنه. هنوز میتونن یه چیزی مثل آرمور کور 6 بدن که یه تجربه فوق العاده است و سرعت و خیلی چیزا هم درست هندل شده، پس قطعا با سولزا هم میتونن. صرفا به نظرم یک سری جاها DLC از اون مکانیکی خود به اسکین داره یکم رنج میبره، تو گیم بعدی فیکس میکنن، فکر نمیکنم اون شکلی به اون مشکل بخوره. DLC صرفا یه زنگ خطر به نظرم که بعضی جاها یه سری ایراد داره ولی هنوز میشه چشم‌پوشی کرد و یه تجربه 10 از 10 که هنوزم عاشقانه و با گلایه، اصلا میگن گلایه یه بخشش دوست داشتنه، با دوست داشتن گلایه میکنه و ساعت‌ها میتونم راجعش صحبت کنم. برای همین که از 3 سال پیشم یه چوسه ترسیدم و تو ویدیو نفرین الدرینگ که آقا ممکنه چی بشه چی نشه به واسطه مخاطب بیشتر گفتم ممکنه اینطوری بشه، نکنه از موفقیت خودشون شکست بخورن، مخصوصا که خیلی آلردی هنوزم منتظر فرصتن تا به هم برینن و همه چی رو خراب کنن. ژورنالیست میاد میگه بالاخره ثابت شد که ما از پلیرها بهتریم، اون پلیرها الان دارن ریویو منفی میدن، ها من ریویو مثبت دارم میدم. بچه بازی مگه چی داره میشه؟ خود پلیرها کامیونیتی هم که میگم بخش تاکسیکش و میدونیم یه چیزی مثل سولزها به زور جای خودشون رو باز کردن توی این میدیوم با اون شکل روایتی که دارن یا هر آنچه که هست و یک خطای بزرگ ممکنه راه برگشتی نذاره برای خاص‌ترین تجربه که تو کل زندگیمون همگی میتونیم داشته باشیم. امیدوارم با هر گیم تجربه دارک سوز 1 برای خیلی بازسازی بشه یا اصلا نه صرف تجربه چیه، یه ژانر دوباره بسازن، صنعت گیمو دوباره بالا پایین کنن برای خودشون. سولز لاک چیه؟ یه ژانر جدید دیگه. به شدت اپروچ سولز به خیلی چیزها رو دوست دارم و مطمئنم که شما هم کی اینجوری نیست و حیفه که به خاطر یک سری بهونه احمقانه خیلی چیز با ارزش رو از دست بدیم، به خاطر یک سری المان ها که تو تصویر ترن، مثلا دیفیکالتی، فرض کنید چقدر چیزها ایگنور میشن که طرف باید ویدیو بده و خودم هم میخوام ویدیو بدم که کجاها سولزا آندرریتدن به خاطر اینکه به چه چیزایشون توجه نمیشه. یارو میاد اینطوری میکنه، این گیم‌ها که آشغالن، میاد بازی میکنه، گیم پلی رو میبینه، دیفیکالتی رو میبینه، اون حس رو میگیره، میگه واه عالی بود، ولی خب در نهایت آرت دایرکشن و گرافیک و داستان که بازم آشغاله، اون شکل روایت به در نخوره. آقا آفرین، همون صرفا
مدال افتخاری که یکی بهت بگه یه گیم استخدام کردی و زدی دیگه، بقیه‌اش هم مهم نیست دیگه، حس خوبتو گرفتی، خوش به حالی. چی بگم؟ ای بابا ای بابا. یه سری چیزای دیگه که نوشتم، فیورنس گولم، آقا فیورنس گولم بورینگ نو ماتر وات، چه پات تو کلش بندازید چه نندازید، ولی خب نایس ترای. ولی اگه اون اوایلش اگر من قرار نیست مثلا بتونم اون پاتر رو بسازم یا بازی در نظر میگیره ممکنه نتونم بسازم، کاش اینقدر طول نمیکشید که میکی هم هست دیگه، خیلی هم مسیر بودینگی داره، انقدر طول نمیکشه که تازه افتاد زمین 2 بار نیاز باشه بزنمش. در رابطه با لوکیشن انشینت آف روح که چطور و کجا بهترین لوکیشن یا کجا کم میاره بعدن واقعا دیگه نمیکشم، فکر کنم فقط 3 روز طول کشید کنار هم بچینم چیزی که میخوام بگم رو، و از روز دوم هی دارم اذیت میشم از اینکه اوکی fucking hell bro like مثلا چون بهتره کاملش کنم که مشخصا الان به نظرم کامل نیست این ویدیو و نمیخوام توی اون روند تاکسیک بیفتم و فرست ایمپرشن نگرش دارم، نمیخوام ساخت ویدیوم رو یو هوس کنم که فرست ایمپرشنه، ولی نمیتونم به خودم کمک نکنم که بدونم به محض اینکه به یه چیز اشاره کنم نیاز 2-3 ساعت صحبت کنم و با 1000 تا دلیل و استناد و یاد گرفتن گیم دیزاین بیام یه سری چیزا رو بگم و این واسه پلیر کافی نیستش که بگم آقا من همچین تجربه از بازی به دست آوردم. خب شاید یه جا کارش اشتباه انجام داده که من با تجربه مد نظر ساده نرسیدم، باید لیترالی بشینم 600 صفحه کتاب بخونم که تازه اول گارد طرفو بشکنم، بعد 3 سشن تراپی براش بذارم که بگم تغییر نظر اشکالی نداره، چرا فلان چیز بده، بعد 6 تا سشن تراپی بذارم که بگم بازم اشکالی نداره این چیزا رو شنیدی، تجربت خراب نمیشه در نهایت، یا قرار نیست زیر سوال بره لذتی که برد تموم شد، نهایتا تو از یک چیز بد لذت بردی که بازم هیچ اشکالی نداره. من دارم مرور میکنم ببینم چیزی جا ننداخته باشم، امیدوارم بخش مثبت قضیه‌ام اونقدری که میخواستم تو همین ویدیو جا داده باشم، ولی خب خیلی صحبت بیشتری این رو توی اون آشغال ترین‌ها کردم و این ور اونور به شکل تقسیمی میگم در نظر گرفتم که قرار بعداً هم راجع به این چیزا صحبت کنم و بازم ویدیو میدم. یک سری آثار مثل الرینگ قرار نیست با یه ویدیو قطعا بی خیالشون بشم. یه چیز دیگه که نوشتم دیگه، یه سری پترن‌های رودان تو فیز 2 دیده نمیشه رو گفتم که مثلا مقصر و تویی و چه بدونم نمیدونم تیر لیست با سمو دید یا نه. با مهیار صحبت می‌کردم، مهیار یه چیزی میگفت، من یادم میافتاد که او شت همیشه سولزا وایلد لایف توی خودشون داشتن و انمیای انیمال محور و یهو مثلا یه مقدار میومد بالاتر یا به چشم بولت هیون بهش نگاه می‌کردم اینطوریام که اوکی شاید ترایشون نسبت به این قضیه بوده. از اون طرف همین چیزا رو گفتم، خب خودم دارم فکر می‌کنم احتمال میدم ممکنه اینا می‌خواستن مثلا خیلی درگیر کننده تر باشه، تو یه لحظه جامپ بزنی بعد بدوی بعد پوزیشن تو درست کنی، یه بار رول به راست بدی، یه بار به چپ، یه بار فقط مستقیم، یه بار پرفکت، یه بار شیلد بگیری، یه بار اسکیل رپتور آف میس بزنی که پرکتیکال قضیه به نظر پرومیسینگ و فان میاد، ولی خب تو کار در نمیاد برای هر پلیر یا یک سری جا کلا میپاچه. ولی خب باز دست رودان درد نکنه که به کمک رودان راجع به 30,000 تا موضوع همزمان میشه صحبت کرد، از لور گرفته تا گیم پلی و چه بدونم همه چی. یه چیزی که فکر کنم اشاره نکردم، فاکر فکر کنم چیز نکردم، فرق اتک باس هاست و اینو بعد تو بخش آب تایم میذاشتم که مثلا فرق اتک شهاب سنگ رودان تو بیس گیم با اینجا در رابطه با ریدابیلیتی که فکر کنم مثلا جا انداختم که مثلا شهاب سنگه توی بیس گیم یا دی ال سی اون مسئله خانا بودنه چقدر باعث میشد فرق کنه، تو الکی وان شات نشی که یه مسیری که یه بار خودت ثابت کردی دوباره تکرار کنی، خب که چی؟ و فعلا خب همین اشاره بسته، یکم خودتون بیل بزنید بد نمیشه دیگه. Form your opinions حاجی. مسئله این که چرا هیل مهمه هم اسکیپ کردم، مثل این که خدا رو شکر نه اینو اسکیپ نکردم، اشاره کردم که یکی از متدهای یاد گرفتن دقیقاً بالا بردن هیله، چون وان شات نمیشی و هیل لول اپ کردن همیشه تو سولزا خوبه، یه فرصت اضافه بهت میده که همون لحظه که با باس درگیری پترن رو یاد بگیری و شاید بزنی. ولی اینجا چون هر چیزی وان شات میکنه یا اونقدر وان شات ها زیاده باعث میشه به شکل دیگه بخوای پترن ها رو یاد بگیری، یا سامن بیاری یا شیلد بگیری دستت که مثلا یه دو شیلد بگیری دستت، پترن رو حس کنی متوجه شدی، بار دوم رول بزنی که بازم وان شات شی و از اول حالا بازی رو کلا امتحان کنی بخاطر که یه اتک مثلا پترنش رو نفهمیدی، که خب متد اف لرنینگ خوبی نیست به نظرم و درست تو رو هول نمیده به سمت یه چیزی شاید اونجور که باید. و چون یک سری چیزا رو جا انداختم لطفاً چه تو کل ویدیو چه به خصوص الان راجع به چیزها نهایت یه خط اشاره میکنم کلی در نظر بگیرید، خودتون فکر کنید و از طرف خودتون مسئله رو طرح کنید و با داستان من جلو نیاد که یه موقع به خطا نخوریم یا من نیاز نباشه یهو یک ساعت دیگه توضیح بدم که اوکی اشکال نداره این کارو میکنم، ولی منظورم یک ساعت توضیح تو کامنت هاست. کانسپت رو متوجه بشید و تجربه خودتون رو شیر کنید. بازم من سعی میکنم تو کامنت ها توضیح کاملی رو ارائه بدم، اگه که نیاز بود چیزی قابل درک نبود از حرفام تو ویدیو یا درست اشاره نکرده بودم خب میمونه دیگه چی
چطور از لوت معمولی آقا یک بازی میدونه آزاردهنده است، برای منم آزاردهنده است، اینو دارم میگم اذیت میکنه ها، ولی بازی میدونه که تو اسمیتینگ اسون یک نیاز نداری، ولی باید بعداً راجع به این صحبت کنیم که چطور از لوت معمولی و تکراری میشه بر لول دیزاین استفاده کرد و مسیر دادن به پلیر و انگار حکمون اسفر زرد رو داره بعضی جاها و حتما ریوارد قرار نیست بهت بده. اون لوت میتونه حکم راهنما داشته باشه یا اینکه اینورم یه نگاه بنداز که یهو یه عنکبوت یه نیش بزنه بهت از 6 ساختمون پرتت کنه پایین بمیری برای یه دونه رزین مثلا. فکر کنم تعریف از دانجن و ورتیکالیتی رو جا انداختم. عالی. راجع به وپنا گفتم که خیلی هاشون اونقدر مشکل خاصی نیست. به خاطر چی؟ حالا جدای از کاتگوری به خاطر اینکه صرفا همین چیزایی که بازی داره با بالانس پچ و اینکه دمیجشون بره بالاتر فیکس میشه. الان دمیجشون انقدر کمه که نمیشه یوز کرد و یه ذره حال به هم زنه که چطور انقدر چیز باحال تو بازی هست، ولی فکر نمی‌کنم هاردکور ترین پلیرها هم بخوان با همین چیزی بازی کنن تا خودشون ثابت کنن. وقتی دمیجش با مشت یکیه خب میره با مشت بازی میکنه دیگه، چه کاریه. و نمیگم پلی استایل های نیشتر باید اوپی باشن، ولی کاش اجازه میداد که اگه من میخوام رول اونلی بازی کنم و با رول دادنم مثلا لایتینگ بزنم این کارو بکنم، بتونم بازی کنم. چرا که نه، حال میده. من یه شکل دیگه بازی میکنم و با یک سری چالش‌های جدیدی درگیر میشم و شاید بهتر بتونم بازی رو اپریشییت کنم. خب چرا که نه. اینم فکر کنم طور که باید اشاره نکردم یا اونقدر که باید صحبت نکردم، ولی ممکنه در از شکل دایرکشنش از این بعد واسه بازیایی که خیلی اسکیل بزرگی داره اینطوری باشه که اوکی ما بیس گیم رو تو سطح دیفیکالتی الدرینگ میدیم همیشه، مثلا یکم بیشتر یکم بالاتر، همیشه خواستیم DLC بدیم همیشه رو 5 لول بالاتر میبریم با همون مکانیکایی که بازی داره، نهایت چند تا چیز هم اضافه میکنیم که طرف تو DLC بتونه کارشو هندل کنه، که کاری که همیشه داشتن میکردن. یعنی DLC همیشه روی اون چیزایی که یاد گرفتی و تو بیس گیم بهت میداده سوار میشده، ولی خب تو کیس الدرینگ بیشتر فرق میکرد یا بیشتر به چشم میومد، حالا به خاطر اسکیل یا هر آنچه که هست. راجع به اینم صحبت کردم که بهترین چیزی که DLC فراهم کرد اون حس دایگوه بود که سر استریت فایتر 6 گفتم و اینطوری بودم هولی شیت بعد 3 سال من تازه دارم یاد میگیرم پترن خرسا چیه. وات. و اگه تو فول گیم هم مثلا کاد نشده باشه میتونید ببینید که صحبت میکردم و درگیر بودم در رابطه با سیستم های RPG بازی و بیلد ساختن، چون واقعا تو بیس گیم نیاز نبود و یکم ریاکشن تایم یا هر آنچه که بود بازی رو برام جلو میبرد، ولی اینجا قشنگ باید از هر چیزی که در دستم بود استفاده میکردم که باعث میشد اگه بیس گیم با همون شورت اول کرگرم که پوشیده بدون هموم رفتن تا آخرش تمام کنم، اینجا هی صابون به خودم بزنم تو بازی، منظورم مشخصا هر لباس و هر چیزی که میپوشم رو چک کنم، کرافتینگمو چک کنم، سراغ باس میرم، یه حس آرمور کورشیش داری بهم میاد که به نظرم خوب بود. حداقل برای من حس بهتری بود تا اینکه برم اکسپلور کنم بیام. اکیوپمنتامو عوض میکردم، یه مقدار با بیلدم برمیرفتم تا بتونم بزنم، نهایت وپنمو عوض نمیکردم مثلا، و برای من آزاردهنده نبود این قضیه. بالاخره دارم بعد 3 سال متوجه میشم که این چیزها کارآمدن، لباسها تاثیرگذارن و یک سری استاتاتو جابجا میکنن، میتونی اینا رو جابجا کنی. چقدر خوب. یعنی همون حسی رو میداد که باید از همون اول میداد و همون تجربه‌ای که تو بیس گیم با مالیکف داشتم و قبلا تعریف کردم، تو بیس گیم هم به نظرم باید همین حسو بیشتر میداد و اصلا روی این قضیه اونطور که باید انگار سوار نشده بود. بیلدها انگار اونقدر تاثیر نداشتن. میگی چی میگم که این خودش یه ویدیو مجزا دیگه رو خیلی جزئی میشه بمونه برای من بازم. میدونید چون تو چندین روز مختلف نوشتم یه سری چیزا رو و در حین تجربه مثلا دارم صحبت میکنم فول گیم میدم خوبه اوکی تلگرامو باز میکردم وایس میگرفتم، یا مثلا شب میشد یادداشت میکردم اوکی این بخش بازی بدم اومد یا خوشم اومد، به شکل‌های مختلفی نوشتم. عملا فاک می دارم برای چک نویس میخونم، حتی مرتب هم نکردم همه چی رو که کنار هم تو یک کاتگوری بذارم و واقعا عذر میخوام بابت این موضوع. کم کم دارم نگران میشم که فکر کردم مستند نمیسازم، آخرام مستند رو ساختم، اصلا مستند یا فرست ایمپرشنه. چون میدونید یه بخش دیگه هم که کامل راجع بهش صحبت نکردم ولی تو تی ال واسه تو نشیدین، اون فاز این بود که چطور بازی مثلا میتونه به سمت بولت هل بولت هیونتوری بگیره، مثلا چه بازی‌های دیگه میتونن ساخته بشن که اون حالا سولزی باشه و اگه سراغ ژانرهای دیگه‌ای بره چی میشه، اون کور کامبت و موومنت چطور میتونه این کارو بکنه، یه سری چیزا حال به هم زن نشه خیلی خوب بشه. لوت ها رو هم گفتم. پارالل استوری تلینگ، وای مابی دیکو که گفتم، ولی پارالل استوری تلینگ و یک سری تما اصلا خیلی خوب بود، خیلی خوب بود. اصلا خدایا چقدر چیز داره این گیم، فکرم داد گرفت. بس دیگه خیلی تما هست، مادرهود باشه، خیلی چیزا هست که از طریقش میشه اثر واسه خود کانتکستچوالایز کنی، کیمیاگری باشه.
به راحتی این که فلان کاراکتر ترنسجندر یا فمبوی تو این که نیست، یک سری چیزا و این حرفا در از اشاره به ریبیس و مثلا کیمیاگری و چه بدونم اینجور چیزاها داره. هر چند که متوجه میشم چرا کامیونیتی LGBT یا مثلا ترنس حس کنه که داره ریپرزنت میشه بخشی از خودش اینجا، که چطور یک کاراکتری بخش زنانه خودش رو رها میکنه و چطور رها کردن این بخش از خودش میتونه کلا همه چیز رو به نابودی بکشونه. بالانسی از بین جنس زن و مرد، اوریج اون یکی میازاکی هایا میازاکی، یا در کنار هم قرار داشتن اینا میتونه یک چیزی رو درستی بسازه. چقدر جذاب بود. ابیس رو اگه اشتباه نکنم گفتم چقدر فوق‌العاده است، ولی چقدر سریع از ترسش از بین میره، همزمان هم فوق‌العاده هم بدترین لوکیشن انگار. ولی چیزی که انجام دادن رو در نهایت دوست داشتم، با محدود کردنت و گرفتن یک سری مکانیک‌ها ازت چطور اون حس مد نظر رو برات در میارن که خب خیلی سریع هم از بین میره متاسفانه. ولی خب کلا هم ابیس هم فینگر روین به طرز اشتباهی یه جوری انگار تو خالی به نظر می اومدن که یه بخشی از صحبت هم میخواست برسه به سمت کات کانتنت، که خب دیگه اون هم باز بمونه بعدن صحبت ها در رابطه کات کانتنت ها. سر بیس گیم هم مثلا این کات کانتنت ها یا کات کوست ها که بعدن اضافه شد، مثلا با پچ اضافه شد، اصلا عجیب و غریب بود. اینکه هیچ جوره نمیشه کوست ها یا حداقل 2 تا ام پی سی که شده از بیس گیم به دی ال سی چیز کرد، برای من 2 حالت داره. یا مثل بیس گیم که یه سری کات کوست داشت و یک سری کوست ها بعد چندین تا پچ اومدن که خیلی احمقانه بود در هر صورت و اونقدر بهش اشاره نشد، یه سری اشاره نکردن ولی خب یه نکته منفی بود میان. یا اینکه منطق داستانیه که آقا تو بازی رو تمام کردی و بعد میای تو دی ال سی، که خب یه ذره میک سنس در نمیاد، مخصوصا نسبت به اون چیزی که گفتم، یا شاید فکر نشده این کارو کردن و اینطوری گذاشتن. ولی به نسبت این دارم میگم که آقا تو مثلا بازی رو تمام نکردی، یهو اونجا رو پیدا میکنی و اونجا رو میری دیگه، و اون قضیه اولین بار میری یه ذره نمیدونم نمیخوره، هیچی کانک نیست یا نمیتونی به کسی بگی، یکم یه جوریه. حالا قابل بحث اینم. لور هورسنت و ماریکا و امنا به کل که کلا لور وایز خیلی کار داریم، یعنی لور وایز خیلی کار داریم. یه بخشش اصلا خنده‌دار و کمدی شده بین کامیونیتی و با مزه است که مثلا چطور لور درک میکنن پلیرهای جدید یا حالا حتی شاید قدیمی بعضی موقع‌ها. من خودم حقیقتا اون کامیونیتی خوبه نمیدونم، من یه کسی هم که همیشه داره یاد میگیره، من نمیگم اون جزو اون لور هانتر و قدیمی‌ها و من لذتمو دارم میبرم و سعی میکنم یاد بگیرم دیگه و منم اشتباه خواهم کرد. ولی مثلا با مزه است که اینطوریه که خب جنوساید رو چی جاستیفای میکنه؟ تراژدی. پوینت قضیه در اصل همینه، ایج آف کنترل و آزادی و اسارت خدایان و اینکه با آخر انتظار داری خدایی در کار باشه اما به نظر کسی نیست و این خودش یک تراژدی، یک زیبایی رو میسازه که انگار همه احمقن که فکر میکردن نسل جدیدی میتونن داشته باشن اما خودشون رو تو خالی و وسلی کردن برای هیچ. حتی مثل بلادبورن هم نیستش که یهو گاد بیاد پایین تو بفهمی آها همه چی گردنی اینه، و شاید حتی بشه گفت به خاطر اون شکل استوری تلینگ بازی، اون فاز اسپایرال باشه، تعادله باشه یا هر آنچه که هست، اصل اندینگ DLC میشه شروع بیس گیم و اون اوپنینگه، چون دقیقاً تکرار همون کاری که مادرش کرده، مخصوصا با پارالل استوری تلینگ که میکلا و ماریکا دارن. حالا شاید نهایت یکم متفاوت چون اسپایرال طوریه دیگه، و حتی میشه گفت به خاطر همینه رادان، البته اگه با اون تئوری که خود خواسته اومده، چرا اومده؟ چون احتمال متوجه شده که همراه شدن با میکلا مساویه با دوباره تکرار کردن همون سیستم قدرت و کنترل و اوردر و جنگ. منم که فنبوی اوردر، پس برو بریم. از اول اصلا نباید سیستمی باشه که کسی بخواد بچگونه یا زوری بهترش کنه، ولی خب متاسفانه حکومتیه که میاد و زوری میخواد ما رو ببره والهالا. اینکه فریا چی رو ریپرزنت میکنه، اینکه چطور با نورس میفولوژی قاطی میشه، خود تراژدی داستان میکلا و چطور این عشقش جنس زنانه و فمینینش یا هر چی که هست رو رها میکنه، چطور چیزها همدیگه رو کامل میکنن، خیانت، زندانی بودن، اوتر گادز. ولی خب همه اینا وقتی خلاصه میشه به اینکه تراژدی مساویه با جاستیفاید جنوساید، یه ذره یه سری جا احمقانه است، ولی من دوست دارم اشاره کنم که هنوز قشنگن همه اینا از همه لحاظ. حتی اون کاراکتر ویلنش هم خب داستانش قشنگ در آورده، نه اینکه بگم اوکیه و جاستیفای، منظورم چقدر زیبا مثلا نوشته. و در رابطه با میکلا که دیگه ته قضیه است این میم و اینا دیگه، نه هیز پیور اویل. یا مثلا در رابطه با سر آنسپاک می‌خواستم یکم مقدار بیشتر صحبت کنم، خیلی ام پی سی خوبیه از همون اول به واسطه اینکه چقدر خودشو کاراکتر با شخصیت و
وایزی نشون میده تو اینطوری که چطور این آدم موگ رو دنبال میکنه و خب دنبال سواله، پس بذار سراغش بریم تا ببینیم به چی میرسیم و خب به خیلی از جوابات هم میرسیم. این چیزی که نوشتم فکر کنم میتونست واسه یه ویدیو مجزا باشه. البته خیلی از این چیزایی که نوشتم واسه ویدیو مجزا بود، همه رو جا دادم تو این مقایسه یک اثر دائما با یک چیز دیگه. خب یک سری جواب به سمت تاکسیکی کشیده میشه، اینو بگم جلوتر هم گفتم ولی به شکل‌های مختلف. ولی خب پس بالاخره میکلاب و گریفیس الان چی به چیه. یه چیز دیگه هم که میخواستم بگم صحبت کنم بمونه بعدن اینجا سفر اشاره میکنم، شکلیه که سولز ها به تو نشون میدن چی مهمتره یا مورد توجه بیشتری قرار داره. من که 20 تئوری هم این وسط دادم، خب بذار اینم بگم دیگه. مثلا توی دیمن سولز فرض روی کاراکتر هاست، چه با اوپنینگ باشه که مثلا اسم کاراکتر ها رو میگه و خب اون چیزای پر اهمیتن، چه با لودینگ اسکرین ها و به تو یه پیامی رو میرسونه. الدن رینگ هم انگار کاراکتر هان باز دوباره و شکلی که اینا توی سیستمی هستن که واقعا تغییر نمیکنه هر چقدر اون آدمو عوض کنن و اون سیستم رو که متوجه بشی، خب اون سیستمی که چیزی واسه ارائه نداره، عوض نمیشه دیگه. پس داستان این آدما و این خانواده به خصوص رو دنبال میکنی و خب با اهمیت ترین چیز هم از تقریبا حداقل تو اون دید اول و اینکه آقا چه نقشی دارن این حرفا، وارد نسل بعدی بشه یا کسی جایگزین بشه چطور چیز میشه. و میام حالا اینو به عنوان فکت نگفتم، بعد بیشتر روش وقت بذارم چون یه چیز یکم نیشه این چیزی که دارم میگم، شاید کسی توجه یا ویدیو نکنه، خودم روش دست بذارم و همین. holy shit oh my god بکنم 4-5 ساعت رکورد کردم، حالا کات بشه چقدر بشه نمیدونم، چون خب یه تایمایی هم بینش رفتم استراحت کردم و این حرفا. ویدیو یه مقدار بیش از حد بی‌نظم شد به نظرم دیگه نسبت به خیلی ویدیو این چند وقت اخیر یا اونا که یه مقدار نظم بهشون داده بودم. ولی خب اون شاخه به شاخه بودنه از خود اون شکل الدن رینگ میاد که خب واقعا هم همینه و واقعا هم اینقدر جای بحث داره، ارزش بحث داره، چیزهای مختلفی هستش که توی همون نگاه اول ذهن منو به شکل‌های مختلفی درگیر کرده. حالا من خیلی چیزا رو نگفتم چون میگم فرست ایمپرشنه، من سعی کردم تمام اون چیزایی که بار دوم سوم مثلا به ذهنم رسیده یا ویدیو مثلا مکسترات و اینو اونو دیدم، رزبوتن رو دیدم، راتاتوسکی رو دیدم، اینا رو دیدم که مثلا متوجه شدم، اونا رو سعی کنم اینجا در حد اشاره به نسبت اینکه خودم یه بخشی متوجه شدم نگه دارم، یه بخش خیلی زیادیش که اصلا کلا متوجه نشده بودم یا نیاز بود دوباره بازی رو تجربه کنم، بیلم عوض کنم، یه سری چیز دیگه امتحان کنم، میمونه برای بعداً ویدیو دیگه. کامنت فراموش نشه، موضوع قابل بحثیه، اگر که حس کردید خیلی نیازه بنویسید و ممکنه یوتیوب کامنتتون رو پاک کنه، من شما رو دعوت میکنم به دیسکورد یا تلگرام پیام ناشناس. اگه پیام ناشناس بهم بدید یا مستقیم بدید فرقی نمیکنه، کامنت میتونید بذارید تو تلگرام، من تو چنل میذارم، تو چنل جواب میدم، تو دیسکورد باشه تو دیسکورد جواب میدم، موضوع جذابی باشه اسمتون رو میگم، بهتون کردیت میدم و ویدیو درست میکنم. کلا راحت باشید، حرفم اینه. امیدوارم که از ویدیو لذت برده باشید. من که خسته شدم، قشنگ یه روز بعد استراحت کنم، بریم ببینیم گیم چی میشه زد. احتمالاً باز قراره الدرنینگ بزنم با بچه‌ها، منتها سینگل اسکوپیم، جای شما هم خالی. همین دیگه، دمتون گرم و شب و روزگار خوش.